با سلام خدمت استاد کاوه. حالا داستان من از اینجا من سریع سر اصل مطلب میرم که گفته سریع صحبت کنه که وقت زیاد گرفته نشه. من تقریبا 27 سالمه، متأهلم، 2 تا بچه هم دارم و شرایط این بود که داستان از جای شروع شد که من تقریبا 4 سالم بود. 4 سال که داشتم یه شب بود که مادرم با هم دعوا کرده بود چون که دست به حیوانات میزن. یه قورباغه‌ای بود تو خونه و مدام باهاش ور میرفتم. مدام با قورباغه بردم، مادرم منو کتک زد که دست به این نزن، من انداخت تو حیاط. اون موقع حیاط خیلی بزرگ، زمان خیلی سال پیش بود و ما با خونه پدر بزرگم توی خونه بودیم، توی اتاق و اینا بودیم. خونه قدیمی بود. بعد منو که انداخت تو حیاط، شب بود، یادمه داشتم گریه میکردم. صدای خانمی رو شنیدم که صدام زد، گفت مثلا فاطمه بودو نگاه کن چی شده، چرا گریه میکنی؟ هرچی نگاه میکردم کسی نبود و اینکه وقتی بالای سرمو نگاه کردم دیدم بالای سقف خونه وایساده یه خانومی بود، لباسای معمولی مثل خودمون تنش بود، حالت دشتاشه‌ای بودن و اینا، چه تن خودش چه تن بچه‌هاش. موهای فرفری داشت خانومه، موهای فرفری تقریبا طلایی رنگ، قهنای اینا، چشمای سبزی داشت و قشنگ بود. تقریبا اون موقع شکل عمم میدیدمش. و پسرش که سمت راستش وایساده بود، یه پسر تقریبا مشکی بود، بازم لباسای معمولی تنش بود. من اون موقع زیاد یادم نیست که لباساش چطور بودن. و دخترش هم که سمت چپش نشسته بود، باز هم یه لباسای حالت عرب مانند سفید تنشون بود. و به من گفت که مادر تو رو زده. گفتم آره. گفت وای چی کار بدی کرد و فلان حرفا داشت، دلداری میداد اینا. گفت من یه دختر دارم، به غیر از اینا یه دختر دیگه هم داشتم، دخترم مرده، از این بابت تو دیگه دختر منی، بیا پیش من خودم حواسم بهت هست میرم. گفتم من چجوری بیام تو اون بالایی اینا؟ داشتم باهاش حرف می‌زدم. مادرم صدای منو میشنید از تو خونه که من که دارم با کف میزنم. قضیه رو اینا میدونستن که خونه‌ش همچین مشکلی داره و یه تنابی برای من انداخت که من برم بالای ساختمون. همین که تنابو گرفتم وسط مسیر بودم، مادرم که اومد همه چی قیب شد و من محکم خوردم زمین. و مادرم گفت با کی حرف می‌زدی؟ فلان چیز بود اینا، براش توضیح دادم. دیگه از اون بعد نذاشتم که اصلا من برم بیرون شب و اینا، ولی مدام بود میدیدمشون و من به طور مداوم مثلا میدیدم. گاهی وقتا که تنها بودم بیشتر سراغم میومدن و حواسشون به من بود، تا اینکه ما اسباب کشی کردیم از این خونه، رفتیم واسه یه شهرستان دیگه، اندیمشک بود اون موقع. باز هم یه خونه خیلی قدیمی بود، خونه خیلی بزرگ، تا حیاتش خیلی بزرگ بود. ما توی اتاق زندگی میکردیم. اون موقع شرایط همینجوری بود و اتاقی که ما بودیم یه باغچه روبرومون بود، یه باغچه خیلی بزرگ، هر دو طرف حیاط باغچه بودن. یکیشون درخت کنار خیلی پیری بود داخل باغچه‌ای که پشت پنجره ما بود و اون سمتش درختای توت و اینا بودن. یه شب که من از خواب بیدار شده بودم، بعد بچه بودم، تقریبا 7 سالم بود اون موقع، دیدم پشت پنجره‌مون نور روشنیه، خیلی نورش روشن بود، در حد انگار مهتاب آورده بودم پشت پنجره. بعد به مامانم گفتم مامان بیدار شو، این چی نوریه؟ مامان گفت هیچی نیست مامان، همسایه شاید مثلا یه دوربین انداخته، چیزی انداخته. من خیلی کنجکاو بودم، بلند شدم از جامو، درو باز که کردم دیدم یه پیرمردی بود، دشتاش سفید، بعد ریشای سفید کوتاهی داشت، موهاشم تقریبا سفید بود ولی مثلا کم پشت و چهره خیلی نورانی داشت، خیلی مثلا معصوم نشون میداد. منو لحظه اون حس ازش که اصلا نترسیده بودم ازش. داشت پای درخت‌ها رو آب میداد، قشنگ آب‌هاش باهاش بود، حالت آفتابه داشت آب میداد زیر درخت‌ها و من متوجه من شد. من که اونو دیدم سریع به من برگشت نگاه کنه، درو بستم اومدم گرفتم خوابیدم. از اون روز به بعد دیگه هر وقت مدرسه مثلا می اومدم و اینا، درو برای من باز میکرد. یه روز اومدم که در میزدم اینا، یهودی هم تپ در باز شد، اومدم رفتم خونه، دیدم مادرم خونه نیست، هیچ کی خونه نیست. متوجه شدم که اون بود، درو باز کردم و بدو برگشتم بیرون، فرار کردم رفتم خونه همسایه‌مون که سید بودن، اونا دانه‌ویس و اینا بودن. حالا که من بزرگ شدم مثلا این چیزا رو خیلی بهتر میفهمیدم که قضیه چی بود و فلان. و من مداوم این نور پشت پنجره‌مون میدیدم، مداوم این نور رو میدیدم و هر شب دم در خونمون بود و من میشستم به دعا کردم، فکر می‌کردم مثلا یه فرشته چیزی که میتونه دعا رو مستجاب کنه. اون موقع من پدرم اصلا خونه نبود، فقط پنجشنبه و جمعه‌ها میومد خونه و تمام فکر و ذکرم مثلا یا پدرم بود یا هر چیزی. واقعا گاهی وقتا خیلی کمکمون میکرد.
یه شب که پدرم اومده بود خونه، داشت کباب درست می‌کرد تو حیاط و اون رفت داخل و منم کنجکاو شدم که بازم این پیرمرد رو ببینم و به درخت کنار که نگاه کردم دیدم که پیرمرد رو شاخه ها نشسته و سمت راست اون ور شاخه یه چیز سیاهی دیدم با 2 تا چشم قرمز. اینقدر چشماش قرمز بود انگار یه نور آتشی داشت از چشاش در میومد. خیلی قرمز و مایل به سیاه شده بودن چشاش. و وقتی که من دیدمش یه بسم الله که گفتم، عین یه دودی به سرعت تمام، این دود مثلا برق روز از سری رفت تو آسمون غیب شد و اولین بار بود اونو دیدم و یکم ترس کردم و با دو رفتم داخل خونه و اینا. دیگه از اون شب زیاد پیگیری مسئله نشدم. من وقتی رفتم سری مثلا بلد بودم قرآن اینا میخوندم که کلاس اول بودم اینا، خیلی میفهمیدم اون موقع قضیه ها رو. مدت ها گذشت تا اینکه من به دوره های راهنمایی رسیدم. باز هم درگیریامو داشتم. یه خانم بود مثلا هر بار مثلا رفته بودیم واسه شهرستان دهلاران بودیم و اونجا باز هم خونه های قدیمی، نمیدونم چرا اکثر اتفاقات در خونه های قدیمی صورت میگرفت. خونه قدیم من کلاس 9 بودم، مثلا زیاد خاطرات یادم چون از خیالم رفتن و اینکه مادرم مدام برای من میدید که این اتفاقا برام میفته، میبینم و اینا. گاهی وقتا خیلی اذیت میشدم در حدی که مثلا بیدار میشم بدنم کبود بود. این قضیه من دوره راهنمایی اینا بود که من نمازم میخوندم. نمازم اصلا قطع نمیشد. من کسانی که هم داشتن خیلی دوست داشتم نماز خوندن. نمازو میخوندم. زیادم کلاس 9 که بودم داشتم سر نماز عصرم بود، داشتم نماز میخوندم. جلوم یه آینه بود، همین که گفتم ربنا آتنا، دیدم یه تو آینه نگاه میکردم، دیدم یکی شبیه خودم، قشنگ خودم بودم، ولی لباسای اون زرد رنگ بود، زرد و سفید بود، اینجور رنگی بود. نگام کرد به هم خندید. همین که من اصلا شوک نشدم. یه لحظه بعد اینجا نگاهش کردم، گفتم برم سجده داره برگردم ببینمش. همین که برگشتم دیگه نبود و اینا. بعد اکثر موقع ها من اون موقع که کلاس 9 بودم با این فکرنی برام صورت میگرفت، مثلا روحم بلند میشد تو خونه میچرخید. من اینا رو نمیدونستم، فکر میکردم بیداری فلان اینا چیزا، اصلا متوجه نمیشدم. یه شب که نماز صبحمو خوندم، بعد از نماز صبح گرفتم خوابیدم. خیلی خسته بودم، گرفتم خوابیدم. بازم همون دورای کلاس 9 من بود. خوابیدم اینا. بعد دیدم همون پسر همون خانومه که دوره‌ای که تو شهرستان خونه پدر بزرگم دیده بودم بالا سر، دیدمش. گفتم چرا اومدی اینجا؟ گفت مادرم فرستاده دنبالت، گفته تو باید بیای پیش ما. حیف تو این سرزمین بمونی، باید بیای سرزمین ما، اونجا خیلی خوبه، تو اونجا برات خیلی بهتره، تو نباید اینجا بمونی. گفتم باشه بریم ببینیمش، چون خیلی جاها مادره مثلا میومد تو خوابم کمکم میکرد. اگه مثلا بارها پیش اومده مثلا اگه تصادفی می‌خواست صورت بگیره، میدیدم یه نفر هولم میداد از جلو که ماشین بهم بر نخوره. مثلا در حدی که مثلا آدمایی که اطرافم بودن گفت دیدیم یکی هولت داده ولی نیست، نمیدونیم چه جور بوده. مثلا خیلی جاها میومد مخفیانه کمکم میکرد ولی خودشو نشونم نمیداد اونقدر. دیگه نمیدونم چون سنم رفته بود بالا یا هر چیز یا گناهی کرده بودم اینا. چون معمولا با مرور سن که میره بالا آدم دچار گناهایی میشه که باعث میشه اون معصومیت و پاکی در بیاد. اومد گفت بیا ببرمت. دست بهش دادم، اینجوری دستمو دراز کرد. پسرش هم بزرگ شده بود، همسن خودم بود دقیقاً. دستشو که گرفتم برگشتم، گفتم بذار به مامانم بگم. برگشتم نگاه کردم دیدم جنازه خودم رو زمین بود. اینی که برداشته بود روحم بود. گفتم تو میخوای منو بکشی؟ من آگاهم تو من داری میکشی. نه گفت من نمیخوام بکشم، فقط میخوام بریم مامانم ببینی. گفتم نه نمیخوام به هیچ عنوان، ولم کن. همین که دستشو ول کردم به حالت شوک، یعنی این مثلا دیدی مثلا طرف شوک میزنن موقعی که میمیره، اینجوری به کوب برگشتم تو بدنم، حالت اینجوری بیدار شدم. مادرم متوجه شده بود، گفت حس کردم حس مادرانه خودش بود. اومد سری بالا سرم و اینا، گفت مامان چی شده؟ گفتم مامان نمیتونم تکون بخورم، احساس میکنم فلج شدم. هر کاری بهم میکرد دستام و ماساژ میکنم، از گردن به پایین فلج شده بودم، اصلا تکون نمیتونستم بخورم. تا اینکه مثلا یه مدت ماساژ میدادن، بعد از نیم ساعت 1 ساعت و اینا دقیقاً بدن من کم کم جون گرفت، ولی به زور سر پا وای میسادم راه میرفتم. و اون اولین تجربه‌ای بود که من جنازه خودم رو دیده بودم روی زمین. سر اون مامانم دوباره میره پیش یه سید خیلی پیری داشتیم اون موقع، فقط دعای قرآنی مثلا مینوشت، از رو قرآنی چیزی میگرفت مینوشت به ما میداد، بهم داد و اینا، هرز و اینا بودن. گردنم بود یک مدت واقعا عالی بود، اصلا هیچ مشکلی نداشتم، اوضاعم آروم بود. ولی مثلا تو خواب راه میرفتم، یا مثلا میدیدی تو حیاط بودم، جای دیگه بودم، مادرم یه درو قفل میکرد. شب گردیمو داشتم،
و مدام خوابهای عجیب میدیدم که میومد تو خوابم، مثلا بهم میگفتن فاطمه فلان اتفاق داره میفته، حواست باشه، فاطمه فلان باشه، ما نمیتونیم دیگه بیداری بیایم سمتت. اینم میگفت ما شرایط اینو نداریم که حضوری بیایم سمتت، فقط تو خواب میتونیم با تو ارتباط برقرار کنیم. این قسمتی بود که همون مادر جنم که اینجوری میگفت، مثلا من اینجوری میگم ولی خب شما که متوجه شید من منظورم اونه. خلاصه از این داستان که گذشتیم، رفتیم واسه شهرستان. پدرمشون نظامی بود، هر چند سال وارد یه شهر می شدیم. رفتیم واسه مهران، باز هم یه خونه قدیمی بود. اونجا وارد که شدیم، اونجا متاسفانه درگیر یه خانم شدم. یه خانمی که مرتب صدای مادرم رو در می آورد و صدام میزد، فاطمه بودو بیا تو حیاط، فاطمه بودو بیا. صدام میزد، اذیت میکرد. شب که میخوابیدم، من عادتم بود تنهایی میخوابیدم، نمازمو خوندم، شب تنها خوابیدم، دیدم اومد سراغم. برای چی امروز مادرتو اذیت کردی؟ برای چی امروز مثلا به مادرت حرف زدی؟ ولی لباسای سیاه بود. مثلا شما میگید اونایی که سیاه میپوشن آدمای خیلی بدی ان، ولی این از من بد نمیخواست، میگفت تو باید خوب باشی. نمیدونم، اصلا برام یه چیز خیلی عجیبی بود، میگفت تو باید خوب باشی. مادرت اذیت چرا کردین؟ شروع میکرد به نیشگون. بیدار بودم، اصلا میدیدمش نیشگون میگفت، بدنم که بود جیغ میکشیدم، فرار میکردم و اینا. بعد دیگه تا اینکه مادرم باز هم شروع کرد به دعا گرفتن واسه من. همین که دعا برای من میگرفت، مثلا دعای قرآنی بودن، چون که میگفتم ما اومد تو خوابم اون خانمه. بعد به هم گفت که دستای سفید توپولی هم داشت، ولی لباس حالت یه چادر سیاه تنش بود. اومد توی خوابم، از سریع شب ترسیدم، از ترس اینکه نکنه باز به سراغم، رفتم بغل مادرم خوابیدم و اومد سراغم. حالت خواب و بیدار بودم. یه نیشگونی گرفت از پهلوم، گفت فکر کردی مثلا بری اونجا؟ من کاری به کارت ندارم. و به هم گفت که تو فکر کردی مثلا میری سمت مادرت؟ من کاری به کارت ندارم و اینا. نه خیر، من اذیتت میکنم تا زمانی که تو درست بشی، تا زمانی که رفتارتو با مادرت عوض کنی. چون من اون موقع دوره نوجوانی بود، اون موقع که رفته بودم مهران تقریبا دبیرستانی بودم و شروع حال نوجوانی خودم رو داشتم. مثلا با مادرم گاهی وقتا لج میکردم، گاهی خودم اون چه غذایی مثلا درست کردی، چه فلانی اینا حرفا. اون سری شب میومد سراغم، سری بالاضافه فقط شبا میومد سراغم و شروع میکرد بدن من کبود شدن و حرفا. مادرم دعا اینا برام نوشت پیش همین سگیتی که قبلا هم نوشته بود و رفت. وقتی که رفت شبش اومد تو خوابم، گفت فاطمه، بازم همون حرفو بهم زد، گفت فاطمه من نمیتونم حضوری دیگه بیام سراغت. اگه میخوای کاری به کار نداشته باشم یا هر کس دیگه سمتت نیاد، سوره مائده رو بخون و مرتب بهش عمل کن تا درگیر این مسائل نشی. و خیلی عجیب بود این مسئله برای من. از خواب پریدم و اینا و من مادرم گفتم. از اون روز شد که دیگه اون اذیت من نکرد. مدت‌ها دیگه گذشت تا اینکه من وارد یه شهرستان دیگه شدیم. اونجا باز هم درگیری خودم رو داشتم. شب که میخوابیدم یه صدای ناخن بود روی این پشتی‌هایی که بالا سرم بود میکشیدم. عادتاً شب تنها واقعا میخوابیدم، این تنها مشکل من بود و یه مدت نماز رو ترک کرده بودم از ترس اینا. مثلا میگفتم نکنه من نماز بخونم اینا میان سمتم. این دیدگاه رو پیدا کردم، خیلی میترسیدم. و اینکه برون فکنی‌های من شروع شده بودن تو اون خونه که رفته بودیم جدیدن. دوباره بازم هر خونه میرفتیم هر کی چیزی داشت سری جذب من میشد. نمیدونم دلیلش چی بود، یا گناهی کرده بودم یا هر چیزی، سری جذب میشد به من متاسفانه. و میومد همین رو پشتیات ناخن میکشید و فقط حضورش رو بهم میگفت. شبا فقط میومدم سراغم. اینکه وسیله میخریدم خیلی دوستش داشتم میبرد. معمولا من وسیله که دیگه عادتم شده بود وسیله که میگرفتم دوتا میگرفتم، چون میدونم یکیشو میبره. اصلا یکی وسیله ها رو میبرد. شرایط من اینجوشو برای مادرم یه بار گفتم، دیدم برادرم گفت منم دیدمش آجی. حتی شبا که رفتیم لامپ همون خاموش روشن میکرد، ما خاموش اون روشن میکرد، ما خاموش که اون روشن میکرد. دیدم که من دیگه ازدواج کردم، سری تو همون سال که بود سری ازدواج کردم و رفتم زیر خونه خودم. رفتیم شهرستان رفتیم استان اهواز. اونجا که بودیم دیگه تنها بودم. شوهرم مدام شیفت بیمارستان بود و اینا، اصلا خونه نبودیم. و برای بار دوم برون فکنی من اونجا صورت گرفت. من ظهر بود دیگه، ظهرای اتفاق برام میافتاد. برون فکنی فقط سمتای ظهر بود این اتفاق میافتاد. میخوابیدم یهو میدیدم روحم تو خونه داره میچرخه، میدویدم فلان میکردم، هر کاری میکردم نمیدونستم چه، فکر کردم مردم، اصلا قشنگ حس میکردم مردم. این بدن من به زور، روحم خیلی سنگین بود، به زور مثلا حرکت میکرد. اینجوری نبود که سری دارم راه میرم، حالات مثلا تصاویر اینجوری تکون میخوردن جلوم، حالت تار بودن، اینجوری تصویری داشتم.
و همسرم رو دیدم که توی آشپزخانه داشت آب میخورد اینا، داد میزد مثلا منو بیدار کن، من فلانم، یا مثلا من مردم نجاتم، صدا منو نمیشنید. من داد میزدم تا یک آن که مثلا دیگه خیلی ترس کرده بودم، از ترس خودم روحم برگشت تو بدنم. وقتی برگشت باز هم همون حس، از گردن به پایین فلج شده بودم، تکون نمیتونستم. فقط یه لحظه داد زدم همسرم که بیاد چرا منو بیدار نکردی. فکر می‌کردم اون شنیده و منو بیدار نکرده. گفتم چرا منو بیدار نکرد؟ گفت من نمیدونستم چه اتفاقی برات افتاده. من این قضیه رو دیگه برای هیچ کی نگفتم. از روزی که رفتم زیر خونه خودم، نه دعایی گرفتم نه چیزی، هیچی نگرفته بودم. بر خونه مادر شوهرم که هیچ دعایی نگرفته بودم و اصلا اهل این بحثا نبودم. یعنی خوشم نمیومد از این مثلا، چون اعتقادی بهش نداشتم، به هیچ عنوان اعتقادی نداشتم و هیچ تلاشی برای این نکردم که چشمم باز. الان که مثلا الان میفهمم این که الان شما میگین برو فکنی چیه، چشم باز کردن چیه، فلان چیه، من هیچ تلاشی برای اینا نکردم. من اصلا تو این بحرا نبودم. فقط میگفتم خدا منو دوست داشته باشه. مثلا آدم خیلی دلنازکی بودم، مثلا یکی اتفاقی براش میافتاد من به جاش گریه میکردم. اینقدر میرفتم جای خودم، میذاشتم جای اون شخص. متاسفانه شبی که ما عروسی کرده بودیم، همسرم بهم میگفت که من کفشام و کراواتمو بردم. از قضا اونا داشتن کسی که براشون دعا بنویسه. و از اون شب که بود، من یه آقای بلند سیاهی رو دیدم. آقای بلند سیاهی رو دیدم، مدام با من بود و مدام صدام میزد و مدام فلان که هم مادرشوهرم گفت بذار بر دعا بنویسم که کار به کار نداشته باشه. حالا اونا خودشون رفته بودن پیش دعا نویس و این حرفا، ولی هیچ فایده ای نداشت. قضیه من از همون شب عروسی شروع شد، قضیه که اصلا نتونستم دیگه ازش خلاص بشم. اینکه مدام این آقا با من بود، بچه آوردم با من بود، برون فکنیام هر عصر هر ظهر اگه میخوابیدم بل استثنا، من دیگه عادتم شد ظهرا نخوابم از ترس. اگه میخوابیدم روحم بلند میشد میچرخید تو خونه و میدیدمش. وقتی روحم بلند میشد میدیدم اونا که اونجا وایساده. حالا نمیدونم هدفش چی بود و اینا. زمانی که بچه دار شدم فهمید من رو بچه‌م خیلی حساسم و منو با بچه تهدید میکنم. بچه تو میکشم، بچه تو میبرم، بچه تو فلان میکنم، تو باید خودتو بکشی، تو باید خودکشی کنی، تو باید خودتو بکشی. هر قبل از اینکه شوهرت بیاد یا خودتو دار بزن یا برو با تیغ تو همون خودتو بکش، برای اینکه شوهرت متوجه بشه، برای اینکه شوهرت بفهمه که تو داری چقدر عذاب میکشی، چقدر مثلا فلان. من میگفتم خدا چه دلیل، اوضاع مالی بدی نداشتم که بخوام، ولی مرتب با شوهرم دعوا میکردم، مرتب بحثمون بود، یا از بچه‌م خوشم نمیومد، ترسای وحشتناکی داشت و این با من بود. حتی مثلا مهمونی میومد تو خونمون، میومد تو خوابم ارتباط برقرار میکرد. تو بیداری شرایطش نبود که بیاد، نمیدونم دلیلش چی بود، تو بیداری نمیومد اکثر موقع، ولی تو شب بود. مثلا یه لحظه خوابم میبرد سری میومد، فاطمه فلانی اومده خونه، باهاش چای آورده، قند آورده، فلان، همین کاری برات کرده، اینا رو بعد آورده. فاطمه تو میخوای زایمان کنی، بر اثر زایمان مثلا تو میمیری، تو خون ریزی میکنی. مثلا چرا من اون موقع ها حس ششمم به شدت رفته بود بالا، دیگه میتونستم پیش بینی کنم هر چیزی، مثلا حس ششم بالایی داشتم. و جالب اینجا بود کنار این یه آدم سفید پوشم میدیدم، چون نمازمو میخوندم و فلان. این آدم سفید پوشه، حالت دشتاشه سفید تنش بود ولی موهای مشکی داشت و مدام کمکم میکرد. مثلا این آقا سیاه یه طرف بود، این آقا سفید یه طرف، دوتاشون با هم بودن. جالب اینجاست مثلا نمیدونم، نمیفهمم این مسئله رو که شما میگفته سیاه آسیب این مثلا گاهی وقتا خوب بود، گاهی وقتا هم عصبی بود، گاهی وقتا مثلا میگفت خوب باش فاطمه، مثلا اتفاقی که میخواست برام بیفته میگفت نمیری، اتفاق بر نیفته، فلان نشی. من بچه‌م تازه به دنیا اومده بود، شرایطم خیلی بد بود، همش مدام افسردگی، مثلا افسردگی هر چیز بود، فکر به خودکشی میکردم. و من متاسفانه دو تا بچه‌ام پشت سر هم آوردم، یعنی با 6 ماه اختلاف. مدام بهم میگفت تو باید بچه دار بشی، تو باید بچه بیاری، اگه بچه نیاری پسر تو میگیرم. و مجبور شدم دختر دومم اومد به دنیا. معذرت میخوام، متاسفانه پیش میاد وقتی میخوام راجع به این مسئله صحبت کنم با کسی، اجازه این مسئله رو به من نمیده. من میدونم واقعا هستش و حضور داره اینجا، هنوز که هنوزه من نمیذاره. من برام عادی شده دیگه، عادی شده، از سرم گذاشته. ولی برای پسرم خیلی نگرانم، چون میدیدش. پسرم وقتی 1 سالش بود میدید، میگفت مامان اذیتم میکنه. شبا ساعت 3 میومد، دقیقاً سر ساعت 3 میومد و پسرم با چشمای بسته جیغ میکشید، موهای خودشو میکشید. 1 سالش بود پسرم، 1 سال و نیم اینا بود. جیغ میکشید و میگفت مامان میبینم، یه چیزی میبینم. و من واسه اولین بار تو بیداری دیدمشون لحظه. 2 تا چشم گنده سیاه
و یه دهن گشاد تا اینجا به من خندید و رفت سمت دخترم. و مرتب من رو تهدید میکرد که بچه ها تو میکشم، بچه ها تو ازت میبرم، تو باید خود رو بکشی، باید خودکشی کنی، باید بری سمت من، باید فلان شی. ولی از یه طرف اگه اتفاقی برام میافتاد میگفت، اگه مثلا نگرانی داشتم تو خواب میگفت ما نگرانی حل میشه، فلان روز حل میشه، فلان تاریخ حل میشه. این مسائل رو داشتم. طوری بود همسرم متجاوز، خیلی اختلاف با همسرم پیدا کرده بودم، مثلا تو خیلی مسائل، دعواهای شدید، مشکلات شدید. یه شب خواب بودن، یعنی خواب بیداری همون برون فکنی صورت میگه، من مدام برون فکنی و فقط تو برون فکنی میومد سراغم، میدیدمش اومد سمت پسرم و دخترم. نمیدونم با چه ضربه‌ای بود همسرم کنار خوابیده بود، با این دست زدم تو بیداری، زدم به همسرم، از تخت افتاد، تخت شکست. مادرم اینا تو حال خوابیده بودن و دیدم، گفتم اومده سمت بچه‌ها، نمیدونم چی کاری بچه‌ها داره. در حدی شده بود که توی بیداری هم صدا میزد ما رو، چه منو چه همسرم و چه برادرشوهرم که اومد تو خونه صدامون میزد، به صدای من در میومد، صدا کنه می‌زد، مسخرمون میکرد. حالا دیدم علت اون خونه بود، هر چیزی که بود دیگه داشتم دیوانه میشدم، در حدی که مجبور شدم به خانواده‌ام این مسئله رو بگم و خانواده شروع کردم به دعا گرفتن برای من. این سری پیش یه شخصی دعا گرفتم برام که آدم درستی نبود متاسفانه. و من یه مقدار آب گرفتم و پاشیدم تو خونه و فلان این حرفا. یه مدت در آسایش بودم، ولی انگار وقتی تو میپیچی میره قایم میشه. خب میگه مثلا تو از سر بیفته، فکر کنه نیستی، ولی بعد مدتی دوباره میاد سراغت. این مسئله پیش میومد، بعد مدتی میومد سراغم. من وقتی اون که میرفت یا آقا سفیده میومد سمتم، منو میبرد سمت مکه. من اصلا مشکلم تو خواب وقتی مثلا گاهی وقتا با اون آقا سفیده بودم یا هر چیزی، من سمت مکان زیارتی میبرد یا هر جایی، مثلا بهم میگفت فاطمه فلان مسیر برو، فلان راه برو، فلان کارهای خوب انجام بده. این بود که من روحم بالاتر از بقیه بود. آدم‌ها رو می‌دیدم رو زمین ولی من بالا بودم، فاصله پام رو زمین نمی اومد، پام هوا بود و من مرتب تو خواب میگفتم، یا اون به من میگفت که تو بالاتر از اینایی، تو با اینا فرق داری، تو بالاتر از اینایی، تو باید خیلی حواست به خودت باشه. و مدام اینو به من میگفتن. زمانی که من یکی از مسائل خیلی مهمی که پیش اومد بود برای من، زمانی بود که دخترمو خواستم به دنیا بیارم. من زمانی که باردار شدم رفتم حرم امام رضا برای دخترم که خداوند به من یه دختر عطا کنه. بچه رو که تو شکمم بود، ماهای آخرم بود و همین آقا سیاه 5 بار اومد تو خواب من، 5 شب پشت سر هم. فاطمه تو بر اثر خونریزی زایمان سر تخت زایمان میمیری، برو به داد خودت برس، برو نذر بده، برو فلان بده، برو چی فلان کار انجام بده. و منم ترس کردم، به همسرم گفتم، همسرم گفت که من نمیدونم چیکار کنم، اینا یه نظری چیزی باید بدیم. اومد همسرم یکی از دوستاش رفت واسه مشهد و بهش پول داد که بندازه تو حرم امام رضا. شبش خواب دیدم که من اطلاع نداشتم که همسرم چه کاری کرده. شب خواب دیدم تو حرم امام رضا نشستم، من و همسرم کنار هم زیارتنامه امام رضا رو داشتیم می‌خوندیم و یه خانم چادری اومد پیش من، یه نامه به من داد، یه نامه سفید با مهر انگشتر روش بود، مهر آبی انگشتری بود. بهم گفت بیا اینو امضا امام رضا و گفته که دیگه مثلا به سلامت عمل کنی و اینا، ولی به خاطر بچه‌هات بهت رحم کردم که زنده بمونی. شبی که من رفتم واسه عمل سزارینی که داشتم، اونجا نفسم تنگ میشه و دکتر منو بیهوش میکنه، بیهوشی کامل بهم میدن. اول که از کمر لیس شده بودم ولی بعد من کامل بیهوشم کردم. بعد از عمل که به هوش اومدم، دکتر بهم گفت حواستون رو اشتباهی رگ رحمتو بریدیم و خدا بدرم کرده که زنده موندیم. و شد دقیقاً همون. من دیگه یقین پیدا کردم به همون اجنه‌ای که به من میگفت و مسئله همینجور شد، اون به من نزدیکتر میشد، مدام خبر برام فلانی داره میمیره، 2 روز دیگه میمیره، تو دقیقاً همون اتفاق، همون مثلا همچین مشکلی داره، همون اتفاق برام میافتاد. متأسفانه برون فکنی هر روز زور صورت میگرفت. جالب اینجاست وقتی برون فکنی صورت میگرفت، مثلا خودم بالا سر خودم میدیدم، خب خودم بالا سر خودم انگار یه شخص دیگه ما دوتا رو میدید، مثلا انگار میدیدم یکی داره ما دوتا رو میبینه و به کل خونه دید داشتم. اینجور نبود که مثلا من حتما برم تو حال ببینم اونو، همه جا اطلاع داشتم، تا چند کیلومتری خبر داشتم. ولی وقتی به هوش که میومدم تو بدن خودم، یاد گرفتم با ترس خودم وارد بدن خودم کنم. وقتی وارد میشم از گردن به پایین گفتم که کامل فلج میشدم و اینکه تپش قلب شدیدی دیگه گرفتم. وقتی رفتم زیر خونه خودم، ضربان قلبم رو 140 بود. اصلا تپش قلبم مدام تپش قلب های شدید میگرفتم، هرچی دکتر بیمارستان، هرچی 2 سال درمان
میگفتم ما نمیدونیم علت این کار چیه و از گردن به پایین خیلی درد داشتم. میگفتن نمیدونیم ما علت چیه، این که مسئله برای تو پیش اومده نمیدونیم، یا استرس داری یا هر چیزی، ولی من میدونستم قضیه از چه قراره و از ترس مرگ داشتم بچه‌هامو تهدید میکرد، بچه‌ها اذیت میکرد. و من یه مدت که مثلا بحث همین امسال خودمون بود کاشت ناخن انجام میدادم برای خودم شخصی، دوست داشتم، علاقه داشتم این کار، ناخنامو کاش زدم. بعد از مدتی گفتم مثلا شنیده بودم که دیگه حرام و فلان این حرفا، ناخنامو برداشتم. قشنگ تاثیر رو میده. وقتی ناخن کاش میزدم خیلی اخلاقم تغییر میکرد، یا غذاهای کسی دیگر رو نمیتونستم بخورم، وقتی میخوردم حالم بد میشد، مثلا غذاهای نظری که میآوردن و بهمم میگفت تو خواب میگفت غذای نظری نباید بخوری، اصلا نخور غذاها رو. وقتی میخورم تا چند روز یا مریض میافتم یا اعصاب خوردی با شوهر دعوا داشتم. ناخنامو که کاش زدم بعد برداشتم ناخنم، گفتم دیگه توبه خدای من دیگه ناخن کاش نمیزنم و فلان حرفا. رفتم سر نماز اینا، یه آقا سفیده اومد سمتم، دیدم منو برد مکه، بردم خانه خدا. در آهنین بزرگی بود، در رو برام باز نمی‌کردن، هر چی در می‌زدم در برام باز نمی‌کرد که من وارد خانه خدا بشم طواف کنم. گفتم نمیذارنم. همون آقا سفیده گفت بهش بدین راه بدین بیاد. اینم من مال چیزه، این امام علی اومده ضمانتشو کرد. من اون موقع دعا زیاد میکردم که مثلا از این مشکل خلاص بشم، مشکلم حل بشه اینا، چون اصلا خوشم نمیاد وارد این مسائل شم یا چیزی رو ببینم مثلا خیلی با من اذیت کنم، که ببینی بچه تا اذیت میکنن خودت اذیت میشی. بعد در رو برام باز کردم، رفتم طواف کردم. بعد منو آدمای دیگه بودن دور خونه طواف می‌کردن، منو گرفتن رو دست مثل جنازه هست، گرفتنم این تابوتی دراز کردن دور تا دور خانه خدا منو چرخوندن و گفتن این ضمانتش امام علیه. گفتن ببخشید، گفتن این ضمانتش امام علی کرده، حواستون بهش باشه. منو که طواف دادم پیاده شدم اومدم پایین و اینا، رفتم سمت خونه، گفتم میخوام دیگه بریم خونه. میدونستم اینجا که همه چی آگاه بودم، میدونستم. گفت بیا بریم خونه. 2 مسیر بود، 2 تا بیابون بودن، یک مسیر تهش نگاه کردم نور بود، یک مسیر تاریکی بود و آدمای زیادی رو میدیدم سمت اون تاریکی میرفتن، میافتادن توی چاهی، یه چاه خیلی گنده بود، نمیدیدن چشماشون. و آقا سفیده لباس سفیده یه فانوس دستش بود، به من گفت تو دنبال من بیا، راه اونا رو نرو، تو راه منو بیا. گفتم اینجا هیچکی نیست، فقط منو تو. گفت نه، تو به دنبال من بیا، من تو رو میبرم خونه. و وقتی رفتم دنبالش تو مسیر و سری چشام باز کردم خونم و این مشکل برای من پیش اومد، اینا مثلا میدیدم و شروع کردم دیگه به نماز خوندن و مرتب نماز شب خوندن و وقتی نماز شب میخوندم میدیدم تو بیداری قشنگ یه سایه سیاهی از این ور تا اون ور فرار میکرد میرفت، میدیدمش واقعا و مدام بودش. اون هر کاری میکنه من شرش خلاص نمیشه، ولی انگار نمیتونست به من آسیبی برسونه، ولی باعث عصبانیتم میشه، باعث تپش قلبم میشد. تا اینکه مثلا یه شب بود همسرم اومد 4 تا مهره آورد با خودش، 4 تا مهره سنگ بودن، گفت از آبادان خریدم. همسرم خیلی علاقه به سنگ و این چیزا داره. منم خیلی خوشم اومد، شب بود اینا، گفتم بگم تو دستم، میگن سنگا انرژی دارن و فلان حرفا. گفتم تو دستم، شب گذاشتم زیر بالشتم خوابیدم دیدم 2 تا خانم و 2 تا آقا تو خواب به من حمله کردن با چاقو. تو چرا اومدی اینا رو گوشی مثلا اینا رو برداشتی، چرا اومدی این فلان؟ گفتم به خدا من نمیدونم چی شد و فلان حرفا، نمیدونستم قضیه چیه و خواب پریدم. از خواب گفتم شاید توهمه فلانه، همینجوری خواب دیدم اینا. بعد برای شوهرم گفت امشبم بذار ببینم شاید همون اتفاق افتاد. شب گذاشتم بازم همون 2 تا خانم و 2 تا آقا افتادن دنبالم، می‌خواستن من بکشن، دنبال سوراخ موش بودم که فرار کنم از دستشون. و گفتم شما کی؟ تو رو خدا من نه قصد دارم آسیب بهتون بزنم، نه قصد هیچ مشکلی رو ندارم، چتونه شما کی؟ گفت میخوای بدونی ما کی؟ گفتیم آره. گفت بیا بهت بگیم. منو بردن توی خونه و یه آقایی بود داشت دعا مینوشت، این یه عالمه آدم دور برش. گفت ما مال این آقایی. بعد من طوری بود تو خواب بفهمون که ما سنگ موکل این آقا بودیم، تو اومدی ما رو خریدی. و من وقتی خوابی داشتم در جا سنگا رو پرت کردم و از خونه انداختم بیرون، چون به شدت دعوا داشتم با همسرم سر این مسئله. و همین سیاه‌پوش آقایی که میومد تو خوابم، من یه عادتی گرفتم اینقدر قرآن اینا میخوندم تو خواب ناخودآگاه، مثلا اصلا خواب نداشتم، همش برون فکری بود، میدیدم خونه رو کامل، خونه خودم بود. میومد براش قرآن میخوندم، آیت الکرسی میخوندم تو خواب براش، میدید من که قویم و اینا، بهش گفتم میکشمت. من بهش میگفتم میکشمت، من نمیذارم تا سمت خانواده من، به سمت بچه‌هام بیای. و بهم میخندید، میگفت تو فکر با آیت الکرسی میتونی منو دور کنی و این حرفا. گفتم آره من میتونم. میخوندم براش، بعد حتی دعای روح شرعی شما که آشنا شده بودم و حفظ شده بودم تو خواب براش خوندم، فرار کرد رفت، دور میشد.
بعد دیگه یه مدت پیش اومدم خونه مادرم خوابیدم، دراز کشیدم، احساسی کردم یه چیزی تو خونه است و متوجه شده بودم و اینا. دیدم یه خانومی بود، خوابم برد. بازم تو خواب بیداری خانم اومد، موهای سبزی داشت، کثیف بود، خیلی کثیف بود، لباسای گونی مانندی تنش بود، موهاش تقریبا سبز رنگ و زرد بود، چشای سبز زردی داشت گنده، که اینو بگم چجور بود، خیلی چهره زیاد تمیز نش، خیلی کثیف بود. بعد اومد سمتم اینا، گفت پسر من عاشقت شده. متاسفانه وقتی دارم برای شما تصمیم تعریف میکنم همین اتفاقا میفته، هر کسی نمیذاره بر شما چیزی بگم به هر طریقی که شده. خب خلاصه اومد گفت پسر من عاشق تو شده، میخواد که با تو ازدواج کنه، باهاش ازدواج کن. وقتی من پسرش رو دیدم، پسرش یه فرمانده بود، انگار یه شمشیر داشت، لباسای زرهی فرماندهی داشت. گفت پسر من رئیس ایناست تو با این، ولی پسرش با من حرف نمیزد، فقط به من نگاه میکرد، اجازه نمیخواست با هم، خیلی مغرور بود و خیلی عصبی بود. فقط به مادر میگفت، اشاره میکرد که مادر با من صحبت میکرد و من گفتم شد دارم خواب میبینم اینا. دارش بیدار شدم، از خواب صبح بیدار شدم اینا، شروع کردم به قرآن خوندن. شب دیگه اینا قرآن خوندم واسه بچه‌ها، گلا پاشی کردم این حرفا. دیدم شب شما مادره حالت معذرت میخوام مالی به بچه‌های من گفت فکر کردی آب گلابی رو پاشی من از تو دور میشم؟ نه نمیشم، تو باید با پسر من ازدواج کنی. حالا من این آقا سیاهی که خودم میدیدم، قشنگ یه شنل سیاهی تنش بود، کلا صورتشو نمیدیدم، همه سیاه بود. مثلا نگاهی وقت قبر منم نشون میدم، گفت این قبرته، این آکالیتوس، این فلانه، تا اینجا هم میرفتیم، مثلا همه چیزو به من نشون میداد. حالا نمیدونم همین مرده خودش بود که مادرش رو بعد عمر فرستاد خواستگاری من یا هر چیزی. من تا 10 روز درگیر این بودم. میومد چند وقت یه بار میومد تو خوابم از من خواستگاری می‌کرد. حتی یک بار سر سفره عقد نشسته بودن، مادر خودم بود، پدرم بود، نشسته بودن و از من جواب بله می‌خواستن. لباس سفید تنم بود، حالت کت شلواری نبود، یه گلایی هم بودن اینا، چون می‌دونست من گل هر چی که میدونست من دوست دارم تو خواب همون میشد. میگفتم من پسرای ریش‌دار دوست دارم، پسرای مذهبی دوست دارم، خوشش شبیه ریش می‌کرد، مثلا ریش‌دار می‌کرد، مذهبی می‌کرد، هر وقت قیافه‌شو تغییر میداد برای من. هر بار که فشار خواستگاری و منم میگفتم میدونم تو جنی، از من دور شو، میدونم تو کی هستی، میدونم هدف چی. اینا رو نظرت میخوام من این کلیپم تیکه تیکه باشه، به خاطر اینکه تو این بارهایی که دارم برای شوفر میگیرم مدام اذیت میشم، مدام و هر بهانه‌ای میشه که من برای شما هیچی نفرستم، این بهانه رو برام میکنم. داشتم میگفتم من خواب اون سنگار رو که دیدم اتفاق برام افتاد و شب دیگه هم سنگار رو باز داشتم که باز هم گفت که مثلا فلان مسئله است و که اون دانویسه. دیگه اون قضیه گذشت، ما سنگاره که دور انداختم. بعد درگیر گفتم این جن عاشق شده بودم، مدام از من خواستگاری میکرد، مدام میومد، مدام فلان. و این مادرم همش باهاش بود، مادر بلاسه فقط مادر صحبت میکرد. فقط یک جا که من آخرین باری که اومد بود خواستگاری جاب رد میشدادم، گفتم کدوم پسر دو تا آخه شبیه هم بودن. اون شب که اومده بود 2 نفر یه پسر دیگه باش بود که شبیهش بود، این 2 تا شبیه هم بودن. گفتم خوش 2 تا شبیه همن، خوش اومده شبیه این کرده، مثلا میرسم جنه بود تو اومده بود شبیه که پسر همون لحظه عصبی شد. گفت من کجام شبیه اینو، داد زد، از داد اون از خواب بیدار شدم. و همسرم دیگه، برای همسرم گفتم، حتی اومده بود تو خواب همسرم به شوهرم گفته بود که تو از زن طلاق بگیر، جدا بشو، که من بچه‌هاتو خودم بزرگ میکنم، اصلا نگران بچه‌هاتم خودم براشون بهترین پدر میشم. اینجوری به شوهرم گفته بود، اومده بود تو خوابش. و منم دیگه شروع کردم به دعاهایی که شما گفته بودید، مثلا حصار بزنید، فلان بزنید و راه شهری میخونم. منم چله گرفتم، نمازم مثلا قطع نکردم، حصار خونه رو زدم. وقتی حصار زدم یه خانومی اومد عباپوش بود، عبای عربی تنش بود و یه عده زن دیگه کلا پوستش رو همه عباپوش بود، ولی اونا صورتشون معلوم نبود، تنها فقط اون زن صورتش مشخص بود که مردم که این سیاهی دیدی کامل اون سیاه بود و صورت خیلی سفیدی داشت. و به من اینجوری نگاه کرد، گفت برای چی خونه رو حصار کردی؟ من نمیتونم بیام تو خونه پسرم ببینم، پسر من تو خونه گیر کرده، من نمیتونم بیام پسرم ببینم. گفتم من اینجا خونه منه، من این خونه رو خریدم و فلانی حرفا. باهاش حرف زدم، انگار بیداری بود، قشنگ میشه گفتم باهاش قرآنی نخوندم، تو رو خودی نفرینشم کردم تو خواب، خیلی بهش حرف زدم، گفت چرا نفرینم میکنی، اینجا خونه منه فلانی حرفا. شروع کرد با من بحث کردم و دیگه از خواب پریدم برام سرم گفتم اینا، گفت من امر مکار این خونه بوده که تو اذیتش کردی این حرفا. حالا من دیگه کار به کار اون نداشتم واقعا، مسئله من مشکل خودم بودم.
حتی مثلا این برای این جن عاشقه که مثلا میخوندم یا همین جن خودم دعای شما رو که میخوندم حتی تخت خواب خودم رو فروختم. گفتم نکن بخاطر شما گفتم بخاطر لباس و فلان هر چی لباس کهنه بود انداختم دور، خونه رو پاکسازی کردم همه چی. رفتم تو حال خوابیدم دو شب انداختم دیدم یهو تو خواب بیداری بودم، بیدار بودم دیدم سر گنده‌ش آورد زیر پتو پامو گرفت. فکر کردی اومدی اینجا من کاری ندارم. گفتم یا ابوالفضل من چیکار کنم باید یه شروع کردم. اصلا همون روش شما اصلا قطع نکردم. وقتی که چلم تموم شد دیگه ندیدمش، خیلی سبک شد، انگار رو آب بودم. این دردای کتفم قطع شد، تپش قلبم به طور کامل درمان شد. این اصلا خیلی برای خودم مشاورم عجیب بود. الان مرتب تو خونم بقره اینا میذارم. خب مرتب هرزی که گفتین من درست کردم گاشم تو گردنم، خونه رو کلا هرز زدم تا اینکه چند وقت پیش من نذ کردم که برم کربلا. رفتم خونه مادرشوهرم. من خونه مادرشوهرم که میرم مدام هر وقت که رفتم شب که شده نمیذارم بخوابم. نمیدونم خونهشون چی داره، هر چی که هست یه آقایی تو گوشم مرتب یا دعای عهد میخونه یا اذان میگه یا قرآنای دیگه میخونه، ولی بیشتر دعای عهد بود. و اون شبی که من خواستم کربلا برم اذان رو میخوند، مرتب اذان میگفت تو گوشم و من همیشه دنبال صدا بودم که برم کلاوه. نمیتونستم ببینم، فقط صداشو میشنیدم. متاسفانه فقط صداشو میشنیدم. یه لحظه رفتم همون برگشتم خونه، هرزم در آورده بودم تو همون اینا، اومدم خوابیدم بدون هرز خوابیدم. لکن یکی اینجوری زد تو گوشم، اینجوری خورد قشنگ چشام اینجوری شد. تو خواب بودم دراز کشیده بودم اینجوری زد بهم. از گردن به پای سمت راستم بود قشنگ. واسه اولین بار سمت راست تا پایین تا کربلا رفتم درد داشتم. رفتم تو زریع امام علی گفتم امام علی من اینا رو به خودت بگذار کمکم کنه شرشو خلاص شم فلان حرفا. خدایش دردم خوب شد. حالا نمیتونم بگم مثلا فلان این حرفا ولی درد من خوب شد. الان مدتی دیگه نمیبینمشون، مشکلی پیش برام نمیاد. ولی مثلا شما گفتیم من یه چیزی تو این مسئله متوجه شدم، تو کار خدا نباید دخالت کنیم. من الان یه جای دخالت کردم، به یکی از فامیلامون مشکل داشت، گفتم بهش احتمالاً پسر جن داره، براش دعا کنی عقیقه بزن. اینو بهش گفتم بزن. جنش اومد سراغم، چند تا جن قرمز رنگ، پوستشون قرمز مال بسیار شده بودن، قبیله خیلی بزرگی بودن. گفتم شما کی؟ گفت ما جن کافریم. گفتم خب چی میخوای؟ گفت تو کار ما دخالت کردی. چرا اومدی تو کار ما دخالت کردی؟ تو نباید دخالت میکردی. اینجوری من دخترت ازت میگیرم. من خیلی ترسیدم. توی بیابون در دشتی بودم، خیلی وحشتناک بودن. من ازشون خیلی ترسیدم. بعد گفت تازه نمیدونی فلان چیزی که ازت چند سال پیش گم شد فلانی برده ازت. میخواست تو بمزنی هم کنه. از خواب که بیدار شدم روز بعد دخترم نزدیک برق بگیرتش. یعنی شاید بگم فرشته کمک کرده که دخترم سالم در رفت، ولی کلا سیما زده تو برق و انفجار صورت گرفته بود. همون اتفاق داره. چند وقت دیگه مادرم رفت به اون خانم گفته بود واسه بچت عقیقه کن. اومد خودم گفت تو اصلا عبرت نمیگیری، تو باعث شده که اینا ما رو از هم دور کنن یا تو کار ما دخالت کردی. یه ضربه تو خواب به من زدن. من تقریبا و گفت که تو کار ما دخالت کردی. این حرفا ضربه‌ای که تو خواب به من زد، من وقتی بیدار شدم تا 3 روز مریض بودم رجا. اصلا ساعت کنم مریضی من چی بود، خیلی حالم بد شده بود. اینا مثلا داستانای زیادی دارم برای این مسائلی که برام پیش اومد که ولی تو این کلیپ مثلا جا نمیشه که بخوام هر کدومشون رو بگم. مثلا که داستانای دیگه این بود که من تو سر همین آقایی که میگم سیاه پوشش داشت اینا منو برد تو سرزمین خودشون. تقریبا 3-4 بار منو برد تو سرزمین خودشون. چجوری؟ یه بیابون بود، یه خونه قدیمی کاهگلی اونجا بود و یه عده انسان بودن. ببخشید من خیلی اتفاق پیش میاد اینجا. منو که برد تو سرزمین خودشون، یه بیابون برای دشت بود، یه خونه بود، 2 تا درخت بود، فقط 2 تا درخت حالت بوته مانند بود ولی مثلا تا اینجای خودم بود. روی این 2 تا درخت انواع میوه بود، هر میوه‌ای که می‌خواستی روی این درخت‌ها بود. این 2 تا درخته و آدمایی که اونجا بودن لباس محلی تنشون بود، محلی طبعا کردی بود و این حرفا. و اسبایی که داشتن پاهاشون مثلا حالت ابر بود، مثلا پایین این پاها از اینجا به بعد ابری بود، تو هوا این باد میرفتن، اینجوری این باد حالت آروم میرفتن. خیلی برای من جالب بود و اسبار بودن، کوزه روشونشون بود، خانماشون آب می آوردن اینا. من این خوابو چندین بار، مثلا میگم یک بار فقط دیدم این محیط شاد مثلا خواب بوده، نه چندین بار همین خواب دیدم من که همین قبیله برده بود. و اونجا یه پیرزنی بود به من گفت دست به این درخت‌ها نزن، از این درخت‌ها اصلا میوه بر ندار، به هیچ عنوان بر ندار، اگه برداری مشکل برات پیش میاد. فقط این تپه رو مستقیم برو که برگردی سمت خونه. و من تپه رو مستقیم رفتم و سر چشام باز کردم. بارها این اتفاقا بارها همینجا رفته بودم و خیلی برام جالب بود این محیط که رفته بودم.
و اینکه من شرایط زندگیمو که بخوام براتون بگم، یه دختری بودم که تمام عمرم تنها بودم. تمام عمرم حتی زمانی که برم مادرم بودم توی اتاق تنها میخوابیدم و نمازنامو میخونم، گاهی میخونم گاهی ترس حقیقتا ول میکردم نمازو. و حتی ازدواجم که تو تنهایی غربت بودم. شاید مشکل همین بود که من واقعا تنها بودم. حتی الان که هستم تو خونه خودم، هیچ وقت من بیرون یا شاید ماهی یک بار از خونه بزنم بیرون. حیاتم خونم دارم، حیات داره، واسه که من شاید تا آخر شب در حالم باز نکنم حیاتو برم ببینم، چون مدام تو خونم حالت حوصله بیرون رفتن اصلا ندارم، اصلا حوصله ندارم برم بیرون. ولی وقتی جلو نور خورشید قرار میگیرم میرم تا مثلا نور خورشید میبینم، حالت یه ذرات نوری رو میبینم، نور دو مثلا دونه دونه حالت تو حبابن کوچولو نورن، یا رنگ خیلی زرد و روشنن یا سیاه میشن. وقتی خیلی خیره میشم حالت نقطه‌های سیاهی میرم تو آسمون، خیلی بخوام تمرکز کنم یه حفره دایری ایجاد میشه، همه سمت اون حفره میرن. نمیدونم این چیه ولی من مدام تو نور اینا رو میبینم، واسه همین زیاد نمیرم تو نور، ولی وقتی میرم خیلی انرژی میگیرم، خیلی حالم خوب میشه. ولی نمیدونم چی چیزی باعث میشه که من نرم، نمیدونم ترسم، نمیدونم چیه ولی باعث میشه که من نرم سمتا. الان من مدام نمازمو میخونم، نماز شبم میخونم، میبینم شبا که نماز شب میخونم چجور فرار میکنه اون سایه میره، فقط تو نماز شب اون سایه رو میبینم. هرزامو انجام میدم، دعامو رو میخونم، قرآنمو میخونم، همیشه تو خونه قرآن پخش میکنم، ولی میدونم هنوز هستش. شاید به من از من دور شده، مثلا نمیتونه ارتباط رو بگیره، ولی میدونم هستش و حضورشو کامل حس میکنم و میدونم باز هم منتظر اینه که من یه گناهی کنم، یه ذره هرز در بیارم، هر چیزی باز به من حمله کنه. این مسئله رو کامل میدم. گاهی وقتا میگم حکمت خداست. اینا همه ما همه مخلوق خداییم. خب خدا ما رو خلق کرده برای اینکه ما بیشتر به خدا ایمان داشته باشیم. شاید خدا اینو به من نشون داده، حالا تصمیم خودمه، میخوام به راه درستی برم یا راه کجی برم. خدا اینو به من نشون داده که من به خدا نزدیک‌تر بشم. اگه عقل داده باعث میشه که تو به خدا نزدیک‌تر بشی، بیشتر قرآن بخونی، بیشتر به سمت خداوند و به خدا پناه ببری و خدا قدرتش رو بهت نشون بده. ممنونم ازتون واقعا. این شد داستان من که میخوام یه راه حلی بهم بگی که چجور برای همیشه از این جن خلاص بشم و اینکه بچه‌هام هم در امان باشم، چون پسرم مدام اونو میبینه و اذیت میشه. ممنونم از لطفتون، خسته نباشید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که سلامت باشین و در پناه خداوند باشین. خب در مورد کلیپی که دیدیم، یکی این که این خانم کلن مدیوم هستن، یعنی یکی از مسائلشون اینه که مدیومه و روح سبکی داره و همینجور که شنیدین در دوران کودکی اصلا یک علاقه خاصی نسبت به خداوند و مباحث معنوی داشته. کسانی که مدیوم اصطلاحاً ما بهشون میگیم سماعی یا بهشتی هستند، یکی از نشونه هاش همینه. اینا در دوران کودکی میتونن یه سری موجودات رو ببینن یا به راحتی این اتفاق براشون میفته و اینکه نسبت به معنویات یه گرایش خاصی دارن، یعنی به سمت خدا کشیده میشن. و اون مدل مدیومش که برعکس این قضیه است، یعنی مدیوم حالا تاریکی یا زمینی. خب عزیزان، یه نکته خیلی مهم، حالا تو نسل ما قدیم بیشتر این اتفاق می افتاد، حالا خدا رو شکر الان بهتر از این حرف هست. اینطوری بچه رو می ترسوندن، مثلا مینداختن توی حیاط، مینداختن توی یه اتاق درشون می بستن، حالا با اسمای مختلف، مثلا یه اسمی رو می آوردن، یه شخصیت خیالی رو می ساختن و بچه رو با اون می ترسوندن. قدیم خیلی این باب بود تو دوره ما متاسفانه، و تنها خواهشی که دارم از خانواده این کارو نکنن، یا اگر کسی رو میشناسین لطفاً اینجوری بچه رو تنبیه نکنن، نندازن حالا توی اتاق، توی حیاط. به هر حال این کودک افکارش با آدم بزرگسال خیلی فرق میکنه، دیدگاهش فرق میکنه. یه کودک به هر حال کنجکاوه، میخواد تجربه کسب بکنه. خیلی از مسائل دنیا رو که ما بزرگترها میدونیم یه کودک نمیدونه و باید این تجربه رو کسب بکنه. گاهن تجربهش میشه یه بازی کردن توی حیاط، گاهن تجربهش میشه دیدن
یه کارتون، یه فیلم، یا زدن بعضی از حرفا یا بعضی از خشم‌ها. کودک مثل اصطلاحاً کودک مثل یه CD خامه، مثل یک نوار خامه و همه چی رو ضبط میکنه. اون ما بزرگترها هستیم که با اخلاقامون، با رفتارامون میتونیم کودکمون رو بهتر تربیت کنیم و این شیوه خدا رو شکر کمتر شده، یعنی یه جورایی خیلی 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 کم شده، کم میبینیم، ولی قدیما خیلی رایج بود. خواهشاً از این شیوه استفاده نکنه کسی. خب این خانم از کودکی مدیوم بودن و میتونستم ببینم. اولین موجودی رو که دیده بود توی خونشون که یه خانومی بوده، با بچه هاش بوده، بهش گفته تو هم دختر منی مثل دختر منی، من دخترم مرده مثلا تو رو دوست دارم مثل اونی. این اماره مکان بوده، اماره بوده که تو اون خونه زندگی میکرده. کلا معمولا اماره های مکانی که توی خونه زندگی میکنن، خب نسبت به افراد اون خونه یه علاقه پیدا میکنن، نه علاقه‌ای که بخوان اذیت و آزاری بکنن. اگه اذیت و آزار داخلش باشه این که درست نیست. معمولا یه وابستگی به افراد اون خونه پیدا میکنن، علل خصوص بچه ها. ببینیم بچه در همه جای عالم، نه فقط دنیای انسانی، در همه جای عالم به هر حال بچه با هر شکل و شمایلی و یا با هر اعتقاداتی که بزرگترهاش داشته باشن، بچه عزیزه، تو دلبروه، بچه معصومه، بچه پاکه. میدونین؟ حالا فرقی هم نمیکنه دنیا انسانی باشه غیر دنیا انسانی، بچه هست دیگه. و اونا هم با بچه هایی که توی خونه هستن، امارای مکانه میگم، علل خصوص اگه خودشون هم بچه داشته باشن، حواسشون به اون بچه هست. حالا چه شما ببینین چه شما نبینید، یه وابستگی پیدا میکنن. حتی گاهن مثلا طرف، مثال میزنم، اینجوری نیست که بگیم 100% هایی، چیزایی که دارم میگم 100% نیست، استثناءات زیادی وجود داره، ولی معمولش به این شکلی بود که گفتم. مثلا طرف 10 سال توی خونه داره زندگی میکنه، بعد میخواد از اون خونه بره. خب اصلا جور نمیشه که براش از اون خونه بره. میبینی همون اماره مکانش یه جورایی نمیذارم بره. چرا؟ چون اگه شخص اسباب کشی کنه بره توی خونه دیگه، اون خونه خودش اماره شو داره. خب بحث دنیاهای موازی خودشو داره. اینا نمیتونن برن تو خونه اون شخص مگر اینکه تو دنیای خودشون، حالا یا یه استاد ماورایی باشه که وارد باشه این مسئله رو، نه که مثلا بخواد توی تخیلات و خودش کاری رو انجام بده، نه، باید وارد باشه سر این مسئله، میتونه این دوتا رو جابجا کنه. مثلا اماره خونه جدید رو بفرسته تو خونه قبلی، اینا رو بگه برین اونجا، که معمولا اولش یکم سخت میپذیرن این قضیه رو، چون اینا بحثشون انرژیه و با انرژی اون خونه و در و دیوارش خو گرفتن. و مثل دنیای انسانی، حالا وابستگی تو دنیای انسانی چه شکلیه؟ خب شما یه آدمی که عاشق میشه، دیدین بعضی عاشقای رو دیدین که بیکلن، همه کاری میکنن خب برای رسیدن به عشقشون. تو دنیای اجنه اونو 100 برابرش بکن، خیلی از لحاظ احساسی خیلی شدید وابسته میشن. خب این خانمی که تو اون خونه دیدین اولین بار تو کودکیتون، اماره مکان بوده، واقعا هم کاری باهات نداشته، اصلا هیچ کاری باهات نداشته، ولی بعدها چون خیلی بهت علاقه داشته یه تصمیماتی گرفته. شما از اون خونه اسباب کشی کردین رفتید. قبل از اینکه اون برون فکنی که گفتی روحت در اومده بود، قبلی که به اون برسم یه توضیح بدم. این از این خانم و بچه‌هاش که اماره مکان بودن، بهت وصل نشده بودن، یعنی اتصال بهت نزده بودن اصلا و نیت بدی هم کلا نداشته. بعدها تصمیماتی گرفت، در ادامه میگم. یه درختی بود، درخت کنار. خب یه شخصی رو دیدی، حالت نورانی مانندی بود، یعنی خوب بود، پای این درخته داشته به درخت آب میداده. این اماره درخته، یعنی تو اون درخت ساکنه، متوجهی؟ و پشت درخت یه موجودی رو دیدی، یه موجود تاریکی رو دیدی که چشماش قرمز بود. اونم دقیقاً
توی زمینیه که اون درخت ریشه داره، اونجا زندگی میکنه. ببینید این خواهشاً این کلیپو تا آخر ببینید، خیلی از سوالاتتون رو جواب میدم، با همه دوستان عزیزان هستم. ببینید درخت‌ها، اکثر درخت‌ها اماره دارن، یعنی یک سری موجود داخلشون زندگی میکنن که برمیگرده به انرژی اون درخت. توی درخت‌ها درختی که بالاترین انرژی رو داره و هم تاریکی هم نور، یعنی هم موجودات تاریکی هم نور، میتونن ازش انرژی خوبی رو بگیرن و گاهن میتونیم انرژی رو جایگزین کنیم. اونا توی حالا توضیح میدم براتون. توی جایگزینی انرژی شما میتونین بیشترین درختی که انرژی داره از درخت گردو استفاده کنین. درخت گردو فوق‌العاده انرژیش خاص نسبت به درختان دیگر و بعد حالا اینا لول بندی میشن، طبقه بندی میشن که بعد از درخت گردو درخت اناره، بعدش انجیره، زیتونه و سیب هست، سرو، چنار، همه اینا هستن. حالا بعضی از گونه‌های ماورایی نسبت به درختی انرژیشون با اون همخونی داره. مثلا حالا ما چرا گفتیم درخت گردو؟ درخت گردو کلیه، همه نوع موجودی میتونه از انرژیش استفاده کنه، یا یک استادی میتونه به عنوان انرژی جایگزین ازش استفاده کنه در دنیاهای موازی، یعنی بین دنیای انسانی و دنیای ماورا میتونه همچین کاری رو بکنه. ولی الباقی درختان اینجوری نیست که بگیم هر دوشون میتونن استفاده کنن. مثل درخت انار رو دیگه تاریکی نمیتونه، بخشای زیادی از تاریکی نمیتونن درخت انار استفاده کنه. الباقی درختان به این شکلن. حالا درخت کنار، درخت کناری هم که این خانم بنده خدا دیده بود، این خواهرمون، توش همواره مکان زندگی میکردن. ریشه هاش که توی زمین بوده، اون موجود تاریکه بوده، از ریشه به بالاش دست اون موجود نورانیه بوده و اینا هیچ دخالتی به هم ندارن، کاری هم به هم ندارن، در کنار همن، دشمنی هم با هم ندارن. اون ور داره زندگی میکنه، این ور داره زندگی میکنه، هیچ اصلا تعرضی هم به مکان و جا مکان و خانواده همدیگه ندارن. و خیلی از موجودات حالا چرا میره تو درخت؟ به جایی که بره به یه انسانی بچسبه، برای اینکه بره توی خونه یه نفر رو اذیت بکنه، به جای اینکه توی مباحث جادویی و مادویی سر کله این موجود پیدا بشه، انرژیشو از یک درخت تأمین میکنه و این درخت چون تو دنیای انسانیه انرژیش چندین برابره و این درخت‌ها توی دنیای موازی هم، تو خیلی از لایه‌های دنیای موازی این درختان وجود دارن. برفرض مثلا درخت اناری که در لایه دنیای موازیه با درختی که در دنیای ماه، دوتاش انارن با یه سری تفاوتا، ولی اونی که تو دنیای انسانیه انرژیش چندین برابر اون یکیه. و وقتی شما اینم بهتون یاد بدم، وقتی شما درختی رو به نیت ماورا میکاری، اون درخت ورود میکنه در دنیای ماورا که حالا اصلا بحثش جداست. حالا یه روز در مورد این درخت‌ها، در مورد این که بتونیم انرژیشو انتقال بدیم یا همون اصل پاکسازی ها رو که با درخت انجام بدیم رو بهتون یاد میدم. خب این از این. مورد بعدی، اینا با شما کاری نداشتن. ببینین کسی که مدیوم میشه دیگه میبینه، فرقی نمیکنه چه نور باشه چه تاریکی، مدیوم میبینه. و این خانم که کلیپشو دیدین، این واقعا یه مدیوم واقعیه و جز کسایی که تو این به هر حال تو این 1 سال اخیر من باشون برخورد داشتم، تنها شخصی بوده که واقعا مدیوم بوده و تخیلات نبوده. چون ما خیلی ها رو داریم گاهن چیزایی رو میبینن و تخیلات هم قاطیشه، میدونین؟ یه چیزایی میبینه، یه چیزایی هم ذهنش داره براش میسازه. اونا نه، اینشون واقعا میدیده، واقعا مدیومه و کافیه اگر رو خودش یک کم کار کنه دوباره مثل قبلا میبینه، یه کوچولو رو خودش کار کنه. و این یکی از داستانهای کسایی که مدیومن
که آقا میبینی دیگه فرقی نمیکنه و قرار نیست که هر موجودی رو هم که میبینی بخوای باش صحبت کنی یا اون موجود بخواد تو رو اذیت کنه. ولی ما بین این موجوداتی رو که تو طول زندگیت قرار ببینی به هر حال یکی دو تاشون پیدا میشه که تو رو اذیت بکنن و اینجا باید چه کار بکنن مدیوما؟ آخر فیلم میگم که جز درمان این خانم هم هست. مورد بعدی که دیدن یه خانم، خب خونه‌شون رو جابجا کردن، بعد از اون یه خانمی رو میدیدن که بیومده به این خانم میگفته چرا مادرتو اذیت میکنی؟ نباید مادرتو اذیت بکنی یا نه. این یه جن دیگه است، اصلا کلا ربطی به اون قبلیان نداشته و این مال مادر بوده. اصلا این جنه به مادر شما وصله، خب وصل بوده اون. و اصلا این که بگیم خوبه چون سیاه خوبه، نه، چون داشته به شما میگفته چرا مادرت اذیت میکنه موجود خوبیه، نه. ببینین یه جن وقتی به یه انسانی میچسبه، خب ما چرا تو هرزمون میگیم مثلا اجنه خبیث، چرا میگیم اجنه شیطانی؟ اینا دیگه ته بیرحمی هن. خب ولی خیلی از این موجودات تاریکی درسته لحاظ اعتقادی با ما مشکل دارن، درسته خیلی چیزای ما رو بدشون میاد، ولی حالا یه سری جاها اخلاقاشون هم خوبه دیگه. اینجوری نیست که تو بگی همشون بدن. اونا هم یه سری موجودن تو دنیای خودشون، خانواده دارن، قبیله دارن، با معرفت توشون هست، درست حسابی داخلشون هست، ولی خلقتش تو تاریکیه. یک دومی که اعتقاداتش فرق میکنه و همین که اعتقاداتش فرق میکنه امکان داره درد سر ساز بشه برای بعضی از شماها، برای کسای مخصوصا مردمان عادی که نمیدونن این مسائل رو. این مورد دیگه این که اصلا این جن به مادر وصل بوده و به خاطر مادر بوده که میومده بهت میگفته حق نداری مادرت اذیت بکنی. چرا؟ یه موجودی وقتی به یه انسانی وصل میشه، وصل کاملا به یه انسانی وصل میشه، منظورم تسخیر نیست، تسخیر اینه که میاد تو بدن، وصلی رو میگیم، به بند اتصال الهی ماورایی وصل میشه. اگر اون انسان ناراحت بشه اون موجودم ناراحت میشه، اگه اون انسان زجر بکشه قصه بخوره اون موجودم قصه میخوره، مثل همزاد، هیچ فرقی نمیکنه. اگه اون انسان خوشحال باشه اونم شاده. چرا؟ چون حسه بهش انتقال داده میشه. چرا؟ چون انسان 4 عنصر است، اونو تک عنصر است، قدرتی که انسان میده خیلی بیشتره. و وقتی مادر شما مثلا دست شما ناراحت میشده، به هر حال نوجوان بودی دیگه، یه چیز طبیعیه، همه نوجوان ها یه دوره رو دارن، همه اینطورین، فرقی نمیکنه. ناراحت میشده، فشار زیادی به اون جن نمی اومده و اونم میدونسته شما میبینی، یعنی میدونسته میبینیش، راحت میومده بهت گیر میداده و اصطلاحاً جز اجنه های وراثتیتون میشه. به کلا اون به مادرتون وصل بوده، اصلا به شما وصل نبوده و موجود خوبی هم نبوده. اینکه فکر بکنی مثلا چون میگفته مادرتو اذیت نکن موجود خوبیه، نه، اصلا همچین چیزی نبوده. اون در واقع داشته اون تنش انرژی که بهش وارد میشده رو میخواسته درست بکنه، درسته؟ میخواسته اینو تنظیمش بکنه، مادر آروم بشه که اونم یکم آروم بشه. اگه موجود خوب باشه چرا تهدیدت کرده؟ چرا اذیتت کرده؟ چرا بهت گفته رفتی تو بغل مامانت خوابیدی، برگشته بهت گفته فکر کردی اینجوری میتونی از من قایم شی؟ پس موجود خوبی نبوده. بحث مسائل خودش بوده، بحث اذیت و آزار خودش بوده، داشته اذیت میشده به خاطر تنش انرژی که بهش وارد میشده، میخواسته شما رو سر راه بیاره. بس اینه کلا. این از این. و این موجود اصلا به شما وصل نیست. ببینید یه موجود فقط میتونه به یه نفر وصل بشه، نمیتونه به 2 نفر وصل بشه. و وصل شدن به یک انسان، مثلا اینطوری میخواد وصل بشه به یه انسانی، خب اینجوری نیست که یه شبه اتفاق بیفته، یهویی اتفاق بیفته، نه، این زمان میبره. حداقلش تو دنیای تاریکه حداقل بین
6 تا 1 سال زمان میبره به چسبه. تو دنیای نور نه، خیلی بیشتر طول میکشه، احتمال داره مثلا 3 سال 4 سال زمان ببره. پیشت میاد ها، ولی هنوز وصل کامل نیست، تیکه تیکه وصل میشن که اذیت نشی، چون یهویی بهت وصل بشن تمام سیستم بدنت میریزه به هم، مریض میشی، حتی احتمال داره قلب طرف وایسه. فرقی هم نمیکنه اون موجود نورانی باشه یا تاریکی، به هر حال بحث انرژیه. یه انرژی جدیدی میخواد بیاد به شما وصل شه، یه انرژی جدیده، اینجوری بگو هوشمند، یه موجود دیگه، یه موجود زنده است دیگه، یه انرژی هوشمندی که دارای شعوره، دارای اخلاقه، دارای زندگیه. وقتی میخواد بهت وصل بشی یهو وصل شی، داغونت میکنه، اصلا مبتلا میشی، مریض میشی. خب این شد جن مادر بوده و به اون وصل کلن. شما چون مدیوم بودی میدیدی، طبیعیه، همه مدیوم ها میبینن، فرقی نمیکنه. یه مورد دیگه، تو هر خونه‌ای که میرفتی میدیدی، گفتی اکثر خونه های قدیمی. بله خب ببینم، موجودات تاریکی، خب موجوداتی که توی دنیای تاریکی هستن، اینا سیستم انرژیکیشون با موجوداتی که تو دنیای نورن فرق میکنن. ما اکثریت داریم میگیم، فرق میکنه. اینی که تو تاریکیه باید یه جای راکتی باشه، حالا یا آبی باشه. ببینی یه مدلاشون هست که اصلا فقط تو دشویی میشینن، یه مدلاشون هست که اینا جز پسترینا حساب میشن، که یک شاخه از کافرهای خیلی بدن. حالا نمیخوام اونشو بگم که چجوریه، کلن جز پسترینا حساب میشن. اینا حتی خیلی هاشون استغفرالله روی مدفوعا میشینن، روی ادرار میشینن. چرا ما میگیم آقا حیوانی که میاری داخل خونت نباید روی فرشت ادرار کنه، روی فرش مدفوع کنه؟ اگر این کار که باید بشوری، باید گلاب بپاشی، متوجهی؟ حیوان آوردی تو خونت، توی جای خودش باید این کار رو انجام بده و اون همیشه جایی که حالا همیشون معمولا ظرف دارن دیگه، یه ظرف خاکی دارن که میرن اونجا انجام میدن. کسایی که تو آپارتمان حیوان میارن، این ظرفه رو همیشه بذارین آفتاب بخوره، چون آفتاب پاکش میکنه. خب یه سری ما داریم این شکلی هن. اصلا نحسی شدید میارن، طرف مثلا تو خونش فرشش حیوانش هر جا دلش خواسته ادرار کرده و 1 سال 2 سال این فرش هم نشسته، حالا به خاطر هر شرایطی. بعد میبینی مشکل رزق پیدا میکنه، مشکلات بد پیدا میکنه، مریض میشه. برای اینکه یک مدل از اجنه هستن این شکلی هن. اجنه بزرگی هم نیستن که فکر کنی حالا لشکری داره، شاهی و فلان، نه اصلا اینا نیست، اصلا اینا در خور یه شاه نیست این داستان. خب در کل به خاطر همین این خونه‌ای که قدیمیه، بحث یک سری انرژی های ساکن داخلشه، یک سری انرژی هایی که راکت شده و این موجودات با این انرژی ها خوب میگیرن، بهتره براشون، آرومترن. میدونیم خیلی از این خونه ها هم میبینی همیشه تاریکه، همیشه جاهایی دارن که چراغش غروبا خاموشه، اصلا شاید هفته یه بار چراغ اون اتاق هم روشن نشه، یا همیشه به هم ریخته است. خب اینا اینطور جاها زندگی میکنن و یه شخص مدیوم معمولا تو این خونه ها میبینه، معمولا که نه دیگه، وقتی مدیومه میبینه دیگه، براش فرقی نمیکنه. و اون موجودات هم میفهمن این مدیومه، خودشونو بهش نشون میدن. هر موجود ماورایی شما وقتی مدیوم باشی نگاش کنی، میفهمه داره نگاش میکنی، یعنی میدونه، در جا متوجه نگاهت میشه، با خاطر اون انرژیته، در جا متوجه نگاهت میشه. یعنی اینجوری نیست که نگاش کردی سرتو بدوزی یا چشتو ببندی فکر کردی متوجه نشده، نه. خیلی هاشون هم کاری ندارن، اینا همش بستگی به خود داره، چقدر ذهن درگیر اون موجود بشه، یا بری به چند نفر بگی، به ای بگی، به او بگی، اون وقت میان سر وقتت عزتت میکنن. که حالا خواه ناخواه برای اشخاص مدیومی اتفاق میفته. و خونه هایی که به هر حال داخلشون قرآن پخش میشه، اذان پخش میشه، اذان خیلی مهمه. اگر کسی مشکل رزق و روزی داره، 40 روز، خب 40 روز، روزی حداقل 2 بار
خودش تو خونه اذان بگه. موقع اذان ظهر و اذان مغرب بهتره، عالی تره اون موقع ها. خب خودش اذان بگه، اذان رو حفظ کنه، یا روی برگه حالا هر گوشیش هرچی هست خودش شروع کنه به اذان گفتن تا 40 روز. مطمئن باش بعد از 40 روز مسئله رزق و مشکلات اینات حل میشه. اذان فوق العاده است. اکثر عمه ما هم سر این مسئله چی کردن؟ خب تو این خونه ها نمیان این موجودات. دیوونه نیست که بیاد، که اذیت میشه و میره و میاد. اینایی که وصل شدن وراثتی ها میرن و میان. همون اتفاقی که در مورد مادرتون گفتین این زنه که میومد میگو با مادرت خوب باش، میره بعد این مدت دوباره میومد. اینا دیگه نمیمونن تو اون خونه. چرا؟ چون شخص مثلا نماز خونه، قرآن خونه، این هم جن وراثتیه. خب وصل شده، کامل وصل، اتصال زده، هر جای دنیا باشه میتونه انرژیشو بگیره، فرقی نمیکنه. پس نیاز نیست بیاد نزدیک با قرآن و اینا اذیت بشه. و معمولا تو خونه ها شما الان چرا ببین یکی از مباحث کامل بودن دین اسلام همینه دیگه. خداوند میدونسته که این مسئله نماز و اذان و قرآن و این چیزا رو برای مردم روی زمین آورد. تو آخر از زمان، تو عصر آخر از زمان، از اونجایی که دریچه های زیادی باز میشه، دروازه های زیادی باز میشه، با نماز، اذان، قرآن شما میتونید خودتون رو حصار کنید. حالا متاسفانه خیلی ها باور نمی کنن و خیلی ها هستن ترسو هستن. یعنی خیلی داریم. حالا خدا رو شکر این خانمی که فیلمشو دیدین این عزم راسخی داشت، یعنی زیاد ترسو نبود، اصلا ترسو نبوده، ولی طبیعی خانه‌ها ترس میفته تو دل آدم. بیش از اندازه ترسو و استرسی نبوده. اگر بود که دیگه خیلی داغون میشد تو این مسیر. خیلی کسانی هست که حالا مثلا من قبلا کاراشون رو انجام دادن، خوب شدن. حالا اگه اونا هم دوست دارن، اون چند نفری بود که این شکلی بودن از بچگی درگیری های، اگه دوست داشتین کلیپ بزن، کلیپتون رو میذارم تو یوتیوب، اگه دوست داشتین بدین کلیپو، که برای آگاهی مردم خوبه دیگه. ببینین واقعا یه نفر که اگر مسیر رو اشتباه بره یا ترس داشته باشه، مثلا یه مدیوم، چه اتفاقات بدی براش میفته. و خدا رو شکر ایشون ترس نداشته و زیاد قاطی نشده. و مورد بعدی که خیلی مهم بوده، یک موجود نورانی از کودکی حواسش بهت بوده و این به خواست فرشته نگهبانت بوده. یعنی چیزی که خدا خواسته که یه موجود نورانی حواسش به شما باشه. کلا از زمانی که به دنیا آمدی این بوده. حالا اینکه بعدها دیدیش، یه آقای نورانیه، شیخ بزرگی هم هست، جایگاه مقام بالایی داره و معروفه اصلا تو دنیای ماورا میشناسنش. خیلی از اساتیدی که واقعا ادعا دارن تو دنیای ماورا غیر ممکنه این شیخ رو نشناسن. ایشون شیخ صالح هستن، شیخ صالح معروف. تو بعضی از روایاتی که تو بیابون بری اگر قولی اومد صدای شیخ صالح بکنید، دقیقا همین موجودیه که داشته به شما کمک میکرده. موجود خیلی خوبیه، خیلی هم کمکت کرده، خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر کنی. خدا شاهده شاید 1% هم متوجه نشدی که کمکایی که بهت کرده. والله خیلی زودتر از اینا روحتو برده بودن یا کالبداتو میبردن، خیلی زودتر از اینا عزتت میکردن، بیچارت میکردن، خیلی زودتر از اینا به جنون و خودکشی کشیده میشدی. خدا رو سزا مرتبه شکر فرشته نگهبانت از این موجود خواسته بوده که از بعد به تولد در کنارت باشه، حواسش بهت باشه. و چرا؟ چون روح خاصی داری. به هر حال ببین، کسی که از بدو تولدش، یعنی در کودکی، نه بدو تولد، در کودکی، حالا 7 سالگی، 9 سالگی، 10 سالگی مدیوم میشه، اینا ما به اینا در ماورا به اینا میگن روحایی هن که به تکامل خیلی نزدیکن. روحایی هستن که فرکانسشون خیلی بالاه و به تکامل خیلی نزدیک هستن. به خاطر همین اینا زیر نظر چه موجودات نورانی و تاریکی قرار میگیرن
و معمولا از همون اولش موجودات تاریکی سر وقتشون میان. چرا؟ چون فرکانس خیلی بالایی داره، روحش پاکی زیادتری داره تا یه شخصی که روحش هنوز سرگردونه، هنوز نفهمیده دنیا دست کیه. کسی که میاد خدا رو منکر میشه، خب اینا روحای جوونی هستن، اینا روحایی هستن که اصلا تجرباتی ندارن. چرا اینقدر تعدادشون زیاد شده؟ چون ما در عصر آخر از زمان هستیم. این فرصت رو از دست نمیدن، یک زندگی زمینی رو انتخاب میکنن و میان، ولی تجربه‌ای نداره، روح جوونیه. میادش توی دنیا میگه زمین تخته، میادش توی دنیا استغفرالله خدا رو منکر میشه، میادش توی دنیا اصلا میره توی فاز عجیب و غریبی. اینا جوونن، تجربه ندارن، روحایین که تجربه ندارن. ولی اونی که تجربه داره نه، این چیزا رو متوجه میشه. خیلی چیزا، خیلی اتفاقات انگار اینو میدونسته، انگار اینو دیده، انگار قبلا مثلا این توی شهر اومده، انگار مثلا این شخص رو قبلا دیده، انگار این کتاب رو قبلا خونده، انگار این فیلم رو قبلا دیده. متوجه؟ اینا روحای قوی هستن، اینا روحای تجربه دار و بزرگی هستن. و کسایی که از دوران کودکی مدیوم میشن، خب اینا روحای خاصتر حساب میشن، اصطلاحاً فرکانسشون خیلی بالاتره. و چون تو در عصر ظهور هستیم، چه روحایی که با تجربه و پیر هستن عامیانه، چه روحایی که جوان هستن و بی تجربه، میان این فرصت رو از دست ندن، فرکانساشون رو درست بکنن، مسیراشون رو درست بکنن، به رشد و تکامل خودشون برسن. دلیلش اینه. خیلی پرحرفی کردم، ولی خب این چیزا باید گفته میشد دیگه. خب مسئله بعدی، موردی که گفتم این موجود نورانیه، خیلی کمکت میکرده. همین که تو خواب میبردت، زیارتی، راهنماییت میکرده، اینا برای این که بوده یه سیاهی ها رو حاله بدنت بره و مسیر تو پیدا بکنی. این خیلی مهم بوده. شما حالا آگاه نبودی، همین که میای میگی مثلا این جنی که مال مادر بوده سیاه‌پوش بوده ولی اخلاقش خوب بوده، از یه طرف هم میای میگه ازت هم میکرده. خب چون آگاه نبودی، احتمالش زیاد بوده که بری تو اون مسیر، بری تو تاریکی، همون اماره مکانی که توی بچگی دیدی که پسرش اومده بود دنبالت بده، گفته بود بیا بریم مادرم میخواد ببینتت. خب احتمال داشته بری تو اون مسیر رو اشتباه بری. به خاطر همین این موجود حواسش بوده، ولی چرا اون اجنه رو اونجوری که باید بزنه نزده؟ آخرین جنی که به شما وصل شده، بذار اینم بگم بعد در ادامه میگم. خب شما این که میگی برون فکنی، بله روحت سبکه. کسانی که راحت روح جدا میشه اینا خیلی سبکن و ما از هر 100 نفر شاید یه نفر باشه که جن بتونه روحشو بیاره بیرون. روح نیست، این کالبده. اول اینو بگم، روح فقط و فقط ملک الموت میتونه از بدن جدا کنه. خب که هیچ، مرگ کامله، تموم. این روح نیست، کالبده. خودتی دیگه، خودتو میبینی قشنگ، متوجهی؟ کالبدو از هر 100 نفر یا شاید هر 200 نفر یه نفر به خاطری که خیلی روحی سبکه، کالبدای سبکن، انرژی خاصی داره، اجنه بتونن بکشنش بیرون. مثل اتفاقی که برای شما افتاد، اون جنه اومد دستت گرفت، اومدی و برگشتید دیدی خوابیدی، مثلا جنازه تو دیدی، جسم تو دیدی. متوجهی؟ میگم تعداد خیلی کمی هن. الباقی میتونم با تمرینات به این درجه برسم، ولی نکته مهمی که من میگم همینه، اجنه نمیتونن این حرکت رو سر همه پیاده بکنن، به خاطر همین بیشتر میان تو خواب طرف اذیتش میکنن. میدونین؟ و اینجا اگر شما اجازه نداشته باشی، باشون خوب نباشی، باشون در ارتباط نباشی، اصلا نمیتونی این کارو کنی. چرا؟ چون فرشته نگهبانت میزنتشون، یا همون مرده که محافظت بود، موجود نورانی شیخ صالح، میزدشون. ولی چون باشون کاری نداشتی، اونا دخالت نمی کنن اصلا. حالا اون موجود چه نیتش بد باشه چه نیتش خوب. نکته مهم همینجاست.
همه چی دست خودته و این عالم قوانین خودشو داره. شما باید طبق این قوانین حرکت کنی. متوجهین؟ دوستانی که میدیوم میشین یا ورود میکنین به دنیاهای ماورا و متافیزیک، اینو بدونید این عالم قوانین خودشو داره و شما باید طبق قوانین بری و همه چی با خواست خودته. اگر دو دل بشی سر موجود، اگر خودت بهش راه بدی توی خونت، اگر خودت باش خوب صحبت کنی، جذبش بکنی، اگه خودت در موردش هی بری فکر کنی، تحقیق کنی، این کارا رو انجام بدی، دیگه فرشته نگهبان تو موجودونه نمیتونه کار کنه، چون درخواست خودته و این یه تجربه که تو باید به دستش بیاری. اینا هم هست. خیلی این نکته مهمه. خب توی این مسیر که داشتیم میرفتین، توی این ببخشید من این گوشیم زنگ میخوره، توی این مسیری که بودید به هر حال سنتون بالاتر میرفته، خونه جا به جا میشدین، اینجا جنی عاشق شما شده، اون موجود عاشق شما شده که همکنون هم هستش، وجود داره. این آقاه، اینی که میگی مثلا کمکت میکنه، مریض شده بودی بهت گفته بوده برو فلان کار انجام بده، صدقه بده، بهمان انجام بده، اول که اون خوبت نکرده بوده، فقط گفته صدقه بده و راهکار بهت داده. خب این جن عاشقه. آخر یکی پیدا شد که یه جن عاشق واقعی داشته باشه، ما بتونیم در موردش صحبت بکنیم. اکثرا جز جن عاشقا حساب نمی شدن اینا که ما حالا کلیپ میذاریم یا فرستادن، هنوز کلیپ هاشون رو نذاشتم، اکثرا اینا جز جنای فاسد حساب میشن. حالا ما بهشون میگیم عاشق با عامیانه، ولی این جن عاشقه. حالا داستان جن عاشق چیه؟ مثل دنیای انسانی دقیقا. عاشق و دیونه این شخص میشه، این موجود. کمکش هم میکنه، بله کمک میکنه، ولی عاشقه، اینو میخواد. چرا بهت گفت برو خودکشی بکن؟ چون میخوادت ببرتت تو دنیای خودشون. شما اگه خودکشی بکنی به خاطر گناهی که انجام دادی، این جن عاشقه به راحتی میتونه کالبدت یا روحتو ببره تو دنیای خودش و میری تو دنیای خودش، تو قبیله خودش، تا قیامت میشینی زندگی میکنی. اینو میخواد باهاش زندگی کنی. چرا این موجود بهت گفت باید بچه دار بشی؟ چرا بهت گفت باید بچه دار بشی؟ چون ازت بچه میخواسته. در ماورا این نمیخوام زیاد برات بازش کنم اذیت بشی. بچه هات، هر دوتا بچه‌ت باید عقیقه براشون بزنی، هر دوتا. این همیشه ببین، کسی که مدیومه اینو به بچه های خودش انتقال میده. حالا درصدش فرق میکنه. کسانی که شیارای ماورایی دارن، کسانی که حالا توی ماورا دستی دارن، اینو به اولاد خودشون انتقال میدن. اینو بدونین دوستان. و تنها راه پیشگیریش عقیقه کردن برای اون بچه است و تا بچه هستن باید براش عقیقه بزنی که حصار بشه دیگه. حالا بعدها خودش بزرگ شد، خودش مسئول زندگیشه. باید بدونه اگه خرابکاری کنه گیر میکنه تو این وادی. بچه ها تو حتما عقیقه بکن، حتما عقیقه بکن. خیلی مهمه. هر زمانی پولش اومد تو دستت عقیقه کن، ولی قبل از اون حتما باید حرز جامع و امام علی همه خانواده داشته باشن. خودتون، بچه هاتون، همسرتون باید داشته باشین، همه تون. حالا بچه ها میتونن گردن آویزی استفاده کنن، ولی شماها خودت و همسرت باید یه مدتی بازوبندی استفاده کنین، بعدها میتونین گردنیش کنید. اصلا نباید بچه ها بدون حرز نباید باشن، اینو بدون. خب شما میگی این موجود خوبه، بهت کمکایی میکنه. موجود خوب، اصلا این موجود به چه حقی باید به شما بگه شما باید بچه دار بشی؟ به اون چه ربطی داره؟ چه کار است که توی دنیای انسانی داره دخالت میکنه؟ اون موجود چرا میاد بده شوهرتو به تو میگه؟ اون موجود اگر من این کلی برای همه میگم، جنای عاشق، کسایی که گرفتار جن عاشق میشن این بلا سرشون میاد، علل خصوص متأهلا.
مثلا شوهر شما توی شهر دیگه است، یه کاری رو انجام داده، اون میارتش جلو چشمت، قشنگ میبینی صحنه رو، قشنگ صحنه رو میبینی. چرا؟ میخواد زندگی تو خراب کنه، میخواد جدات کنه، بدش میاد. ببخشید من این حرف میزنم، عذر میخوام. جن عاشق بدش میاد شخص کنار همسرش بخوابه، بدش میاد. از این صحنه اینقدر بدش میاد که حد و اندازه نداره و میاد در دنیای ماورا یه سحر و جادویی میزنه، زن و شوهر دیگه کنار هم دیگه نخوابن، همش با هم مشکل دارن، همش با هم درگیرن. حالا شما یه شانسی که آوردی، یه موجود نورانی هست این وسط داشته کمکت میکرده، اون بنده خدا یه سری چیزها رو برات باطل میکرده، یه سری سنگ میبردتت زیارت، میبردتت مکه، میبردتت اینور اینور. خب سفارشت میکرده پیش ائمه، سفارشت میکرده پیش خدا، پیش فرشتگان، برات خیلی دعا میکرده. اگر اون نبود مطمئن باش اصلا دور از جون زندگی تا حالا خیلی بیشتر از این، اصلا داغون شده بودی، شاید خودکشی هم بوده. همه چی دست خداست، ولی این بلاها رو سرت می آوردن اینا. و این جن عاشق گوله یه سری کمکایی که بهت میکنه نخور. و این تبلیغشه، این به هر قیمتی میخواد شما رو ببره تو دنیای خودش، دوست نداره شما به مرگ طبیعی از این دنیا بری، دوست نداره شما که در کنار همسرت بخوابی، دوست نداره اصلا با همسرت بگی و بخندی. 100% برات اتفاق افتاده، با همسرت گفتی و خندیدی، شاد بودی، یهو میبینی یه اتفاق بدی براتون میفته، چون عصبانی میشه همه چی رو میریزه به هم. این موجود اصلا فکر بچه تو نیست، اصلا برات بچه برای اون مهم نیست که، متوجه؟ این خودتو میخواد، تو زندگی داره دخالت میکنه، تو همه چی داره دخالت میکنه. این اگر بچه ها دارن میبیننش، بچه های شما اصطلاحاً رگ مدیومی شماست، از خون شما. البته پدرشون هم چیزه، پدر بچه هم آدم خوبیه، یعنی این گوی معنویش خوب روشنه، چیزی که من چک کردم متوجه شدم. به خاطر همین اولادتون خاص میشن، به خاطر همین میبینه بچه مدیوم میشه، اینو مطمئن باش، عقیقش کن، هرزم حتما داشته باشه گرفتار نشه. و این که اون موجود میاد تو رو تهدید میکنه. ببین اگه دوتا کار خوب برات انجام داده، عاشقت بوده، خب دوتا کار خوب برای شخص خودت انجام داده، ولی همین که دوتا کار خوب برات انجام داده تهدیدت میکنه سر بچه هات، تو زندگی دخالت میکنه، همسرتو ازت دور میکنه، توی رزق و مال و همه چی دست برده، توی خیلی چیزا دست برده. خب توی ماورا با کالبدات استغفرالله، ببخشید من اینو میگم ولی هست، همین اتفاق داره برات میفته. حالا شاید تو کلیپت نگفتی، یا شاید اصلا هنوز این مسئله رو نذاشته متوجه بشی. چرا؟ چون یه آدم معتقد و حساسی هستی، نمیذاره متوجه بشی. اکثرانشون این شکلی هم. توی ماورا با کالبدت نزدیکی میکنه، توی دنیای ماورا یکی از کالبدات گرفتن اینا، و این خودتو میخواد، روحتو میخواد ببره تو دنیای خودش، هیچی هم براش مهم نیست. والا اینو بده دست من، یه جوری آویزونش کنم که بفهمه، جن عاشق بهش یاد میدم. خب یه نکته دیگه گفته بودیم که موجودات نور و تاریکی نمیتونن در کنار هم باشن. ببین این یه انسانه، خب من با این نشون، این انسانه، یه موجود تاریکی اومده بهش وصل شده، خب تاریکی زودتر وصل شده. حالا یه موجود نورانی اومده، موجود نورانی نمیتونه به این انسان وصل بشه. چرا؟ چون قبلش یکی وصل شده، تاریکی وصل شده. خب حالا تو همون تاریکی یه موجود تاریکی اومده وصل شده که شده جن عاشق شما. الان اگه یه موجود دیگه تاریکی هم بخواد بیاد وصل بشه، باید از این اجازه بگیره، چون این زودتر وصل شده. تاریکی مثلا شما بری سحر بگیری، جادو بگیری، فلان بگیری، اون بعد از این اجازه بگیره، زیر مجموعه این میشه. و بحث قدرتشون، قدرت کدوم یکی بیشتره. وقتی تاریکی وصل میشه، نور نمیتونه وصل بشه، نور فقط هستش کمکت میکنه.
اگر نور وصل شده بود که تاریکیه نمیتونست وصل بشه. متوجهین؟ اگر نور زودتر وصل شده بود تاریکی نمیتونست وصل بشه. و این موجود نورانی این اصلا نیومده که به شما وصل بشه، این کلا اومده کمکت بکنه، مسیرتو درست بکنه، چون میدونه این جن عاشقه چه نیت بدی داره، اینو میدونه. و چون شما یک روح خاصی هستی، انسانی هستی که تینتت پاکه، وجودیتت پاکه، چه خودت چه همسرت چه مثلا خانوادهت، خط خونیتون اصطلاحاً، خب به خاطر همین اومده کمک کرده. و جالب اینجاست این شیخ نورانی که اومده کمکت میکنه، این از اینایه که پیش هر کسی نمیره. اینا من بهت بگم، از اینایی نیست که بره هر کسی رو کمک بکنه. این نیست که مثلا بگیم آقا طرف ذکر میگه نمیدونم فلان نماز خونه، نه نمیاد. این جایگاهش اصلا خیلی بالاتر از این حرف هست. هر کسی رو کمک نمیکنه. خدایش هم خیلی کمکت کرده، یعنی من خودم ازش ممنونم این کارا رو کرده و والله خدا هم دونه عاقبتت چی میشه. و اینا رو تو دوتاشون رو تو خونه دیدی. نکته، اگر این موجود نورانیت ضعیف بود، خب عمرن میتونست بیاد تو اون خونه کنار این تاریکیه باشه. این تاریکی ها پوستش میکندن، حتی اسیرش میکردن یا میکشتنش، چون خیلی قدرتمنده نمیتونستن چیزی بهش بگن. این هم چون عاشق بوده در نمیرفته، وای میساده. چرا؟ میدونسته این به تو وصل نیست، میدونسته محدودیت داره، میدونسته موجودات نورانی خدایی هستن، قوانینشون الهیه. حتی زمانی که شما لباس عوض میکنی نگاهت نمیکنن، اصلا خونه میرن بیرون. ولی موجود تاریکی ندیه، حمام بری لباس عوض کنی هر چی باشه اصلا براش مهم نی، اینا فرصت براش حساب میشن. ولی نوره میره، میدونه موجود نور بدون اذن خودت بهت وصل نمیشه. دنیا قانون خودشو داره، بدون این یه سری مسائلی اصلا بدون اجازه خودت خیلی کارا رو انجام نمیتونه بده. و این موجود تاریکی نه، برعکس قوانینی نداره، هر کار دلش بخواد میکنه، همینا هست و فرصت استفاده میکنه. و اگر موجود نورانی قوی نبود 100% داغونش کرده بود، اصلا میکشتش، چون میدونه داره کمکت میکنه دیگه. این هم روح تو میخواد، این اصلا میخواد ببرت تو دنیای خودشون، برای همین بهت میگه خودکشی کن. این که خیلی خودکشی رو میآورده تو سرت. این از این. متاسفانه جن عاشقه. بهترین کار عقیقه است. و یه خواهش دارم، گوسفندتو اگه تهیه کردی، اگر تونستی برای خودت خواستی عقیقه بزنی، بذار من دستورشو بخونم. خب یه بحثیه. ببینین کسایی که مدیوم میشن، ما الان اگه این جنم بکشیم، خب از بین اصلا جنای عاشق اینجوری باید کشته بشن و مطمئنم میاد توی خواب میترسونتت، اذیتت میکنه، تهدیدت میکنه، بچت میکشم، شوهرت میکشم، فلان میکنم. هیچ کاری نمیتونه بکنه. چرا میگم بذار من دستورشو بخونم؟ اول اینکه این باید از بین بره، کلا موندنش جایز نیست. یعنی اینکه حالا بسته بشه تو حصاری بره و داستانا، نه این جایز نیست، کلا باید بین بره. و اونایی هم که باش هستن، یعنی خانوادهش، اینا همه باید یه سری کارا داره تو ماورا، باید بشونیمشون سر جاشون. این از این. و همین، بذار من دستورشو بخونم. این یه مورد. دوم مورد، اگر اجازه بدی، باز با خواست خودته، ما بدون خواست خودت نمیتونیم اصلا این کارو بکنیم. اجازه بدی روزی که میخوای پاکسازی انجام بدی، یعنی مثلا عقیقه تو بزنی، قبلش باید اعلام کنی، بگی من از حالا مثلا من اسم مادر نمیاری، اسم خودتو میگی از حالا من توی ماورا، چه موجود نورانی چه موجود تاریکی، خب هر موجودی که بخواد بیاد سمت من توی ماورا، من زیر نظر شیخ کاوه هستم که دیگه نیان برات، چیزی سر وقتت نیاد. اگر بخواد بیاد دست من باز باشه. و اینجوری هم نیست که فکر کنی باید با من تماس بگیری، به پیام بدی، نه اصلا هیچ کدوم اینا نیست. هیچ،
اصلا نه شما منو میبینی نه من شما رو میبینم، نه صدامو میشنوی نه صداتو میشنوم، هیچ. بحث ماورایه. اینم اگه دوست داشته باشی. اینم به خاطری که گفتی توی خواب گفتی حضرت علی سفارش کرده، واقعا من به غیرتم برخورد که بخواد یه جن اینجوری بخواد عزتت بکنه، به زندگی تو خراب بکنه. جوری آویزونش میکنم که خودت چون مدیوم هستی میبینی. اینو مطمئن باش، مطمئن باش به چشم خودت میبینی چی کارش میکنم. و پاکسازیت کردم 40 روز بعد چه خوب شدی چه خوب نشدی یه کلیپ بده، هیچ مشکلی نداره. حتی اگر ببین من دارم بهت میگم، حتی اگر عقیقه انجام دادی برای خودت تو شهر خودت، گوسفندو خریدی خوب نشدی، من پول اون گوسفندو بهت میدم. خوبه؟ من نمیخوام بخرم گوسفندو، خودت میخری، بعد 4 روزم خوب نبودی من پول گوسفندتو بهت میدم. تا این حد واقعا میخوام کارتو انجام بدم. حصار بشی، بعد حصار بشی تو ماورا، باید که حواسش بهت باشه، هر موجود سرش نندازه بیاد پیشت. مدیوم همینه، احتمال داره هر جای موجودی ببینتت خوشش بیاد سر وقتت. حصار خیلی ماورایی باید زده بشه دورت. همه اینا مهمه و همه اینا با حقیقه انجام میشه. همین. فقط هم میگه آقا چه نور چه تاریکی خواست سمت من میاد، با اجازه شیخ باید باشه که اگر تاریکی اومد سمتت ما بتونیم به راحتی از بینش ببریم. یکی دوتاشونه که بزنی بکشی دیگه نمیان سمتت، کلا میترسن. نورم خواست بیاد باید اجازه بگیره که ما بدونیم. به هر حال خیلی شرایط باید رعایت بشه. باید اینکه توی زندگی شخصیت هیچ دخالتی نباید باشه، هیچ چیزی ازت نباید بخوان، اصلا هیچ کدوم اینا نباید باشه. شما مثل آدم معمولی باید زندگی تو کنی، تو شد. حرز امام علی و حجاب جامعه هم میبندی رو بازود، این چشمت هم یواش یواش بسته میشه. من برادرانه بهت میگم اصلا مراقبه 7 چاکرا انجام نده، تمرینات برون فکنی نکن، اصلا به فکر دوباره خوب دیدنه نباش. خب خیلی بده. و شما بچه داری، زندگی داری، خوب نیست اصلا برات. زندگی تو کن راحت مثل یه آدم دیگه. شما روحت بالا، عباداتت انجام بده، اوکیه. دیدی جنه بهت گفته غذای نظری نخور. چرا؟ چون غذای نظری آدمای معمولی نمیدونن اینو، ولی کسی که مدیومه این چیزها رو راحت میدونه. خب خیلی ها فکر میکنن مدیوم بودن تو این کتاباست. یه شخصی مثلا 100 سال پیش مدیوم بوده دیگه هیچ کس نمیتونه مدیوم باشه. نه، همه چیز، هر که مدیوم بشه همه چیزها رو میبینه. آدم مدیوم میدونه غذای نظری یعنی چی، چه نوری داره، چه پاکسازی میکنه، چه اتصالاتی رو قطع میکنه از اجنه تاریکی. برای همین بهت میگفته نخور. غذا نظری که میخوردی اون اذیت میشده دیگه، بهش فشار میومده. این نوره، او تاریکیه، فشار زیادی بهش میومده. و آدمی که مدیوم میشه نباید اینا رو خودش حذف کنه. آدمی که مدیوم واقعیه، نه مدیوم های توهمی، مدیوم مثل شما، آدمی که مدیوم واقعیه حداقل سال 1 بار باید بره حرم امام رضا. حرم یه امامی باید بره 1 ساعت 2 ساعت بشینه اونجا، اینا پاک میشه عروش. همه مردم میشه شکلن ها. ولی مدیوم چون میبینه احتمال داره دسترسیش نزدیکتر و راحت تر درگیر میشه، چون موجودات رو میبینه. مدیوم باید حتما نماز بخونه، مدیوم حتما باید ذکر بگه، مدیوم باید صدقه بده. مدیوم بدون حرز نباید باشه به هیچ عنوان، به هیچ عنوان، به هیچ عنوان. حتی 1 ساعت. شما وقتی میبینی اون راحت‌تر میتونه به شما ضربه بزنه تا کسی که نمیبینه. فرق بین اینا. وقتی میبینی راحت‌تر گرفتار میشی. وقتی میبینی یک رابطی هستی بین دنیاهای موازی. وقتی میبینی رازها هم میبینی. همه اینا هست. وقتی میبینی راحت میتونن ورودت بدن. خیلی مسائل هست. به خاطر همین همیشه باید حرز داشته باشی و گول اینا رو نخور. 2 تا کار خوب انجام میده، خب داره تو زندگی دخالت میکنه، اصلا بیجا میکنه تو زندگی دخالت میکنه. انسانش نمیتونه تو زندگی یه انسان دیگه دخالت بکنه، اجازه نداده همچین چیزی رو خداوند. خب چطوری یه گونه دیگه میخواد بیاد تو زندگی تو دخالت بکنه؟ اصلا
یا بیا بهت بگه خودکشی کن، یا با همسرت اینجوری باش، با اون اونجوری باش. اصلا اینا رو بذار کنار. این عاشقه، بله اتفاقا داره تو خیابون ماشین میخواد بزنید، بیا هولت بده و ماشین نزنتت. اینکه کمکت کرده، بله تو رو دوست داره، شما ببخشید میگم تو، شما رو دوست داره، الباقی دیگه هیچ کدوم دوست نداره. شما هم این زندگی این دنیا انسانی تو دوست نداره، میخواد کالبد تو ببره تو دنیای خودش. این یه جن عاشقه. جن عاشق هم داستان و در سر زیاد داره. چرا میگم بذار من دستور حقیقتو بخونم که تمومش کنم برات، میدونی تمومش بکنم. چون اینا اگر حسارشون بکنی احتمال داره شما فردا یه اشتباهی انجام بدی، حسارت باز بشه، دوباره برمیگرده. پس باید از بین بره. تو خواب میترسونت، تو بیداری میترسونت، تهدید میکنه، فلان میکنه. هیچ کدوم اینا نترس. متوجه کارتو بده دستم، ببین چجوری جلو چشمت از بینش میبرم. همین. و نیازی هم نیست از نزدیک کارت انجام بشه. نه، من هم کار دور ارا دور اینو پوست شورت میکنم. نگران هیچی نباش. همیشه تو خونه بذار اذان پخش بشه. شما مدیومی دیگه، نباید چیزی ورود پیدا کنه تو خونت. بعد اینم بهت بگم، یه نکته رو بهت بگم، شما چشمت بازه، این موجودم که زده بشه تا یه مدت هنوز چشمت باز هست. باید هرزتو مدام بذاری، بعد 6-7 ماه خودش چشم بسته میشه. این هرزه باید مدام 24 ساعت باد باشه، شب و روز نداره. فقط موقعی که حمام میری درش میاری که خیس نشه. و هر زمانی هم دیدی هرزت خیس شده، هرزو باز نمی کنی ها. هر وقت دیدی هرزت یک کمی خیس شده، سری هرز جدید باید تهیه بکنی. خیلی مهمه و هرزو داشته باشی. و نگران نباش. همینجور که خدا توی همه مدت کمکت کرده، بعد از این هم کمکت میکنه. نگران چیزی نباش. و بعد از اینکه این موجود از زندگیت رفت، تازه خیلی چیزا رو متوجه میشی. خیلی چیزا هنوز دهنت بسته است، نگفتی، نمیذارتت بگی. خب وقتی بره متوجه میشی زندگی چقدر قشنگتر میشه، چقدر بهتر میشه، چقدر خوبتر میشه. رحمی های علیکی هم نکنید برای اینا. باز گفتم این جن عاشقه، با الباقی براش مهم نیستم، فقط شما زندگیت هم براش مهم نیست، میخواد ببرتت اون طرف. بخاطر همین بهت میگه خودکشی کن و رو مخت کار میکنه که خودکشی کنی، کالبدتو ببره راحت. و برون فکنی هم برای روحته. دقیقاً برون فکنیات واقعی بوده، واقعا برات اتفاق افتاده و همینه. برون فکنی هم شکلیه. جدا میشید، جنازه رو میبینی، اون جسم رو میبینی، شما مثلا خودت اینجا، این جسم هم اینجاست. خب احتمال داره از این بر مثل یه دوربین ببینی، از این بر ببینی، از این بر ببینی. اینا قدرت‌های روح دیگه. از 7 نقطه مختلف میتونی جسمتو ببینی یا مکانو ببینی. میتونی همزمان 3 تا 4 تا جای مختلف رو ببینی. در از 7 نقطه مختلف رو میتونی همزمان ببینی که اینا باز برمیگرده به پاک بودن خود انسان و تمریناتی که انجام میده. روح فرقش با موجودات دیگه تو همینه دیگه. موجودات دیگه نمیتونن همزمان دو جا باشن. یه تعداد خیلی کم و محدودشون همزمان میتونه مثلا هم توی خونه باشه، توی خونه دیگه هم باشه. ولی روح این قدرت رو داره تو 7 جای مختلف باشه، از یه جا 7 جای مختلف رو ببینه. روح براش زمان اصلا هیچ معنایی نداره. سر برمیگردونه یه جای دیگه است، فقط بخواد جای دیگه است. و جسمم که در میای از نقطه‌های مختلف میتونی ببینی. اوایل دیدا فرق میکنه، احتمال داره سیاه سفید ببینی، احتمال داره شطرنجی ببینی، احتمال داره تار ببینی. به مرور خوب میشه. لایه‌های مختلف دنیای موازی فرق میکنن. احتمال داره شما توی یه لایه ورود بکنی، تو خونه خودت یا، ولی لایه ها فرق میکنه. مثلا شما تو خونه خودت شاید 20 تا لایه باشه، حالا خدا میدونه تو کدوم لایه رفتی. اینا همه به تجربه است دیگه. وارد یه لایه میشی ولی دنیاهای دیگر رو یا خونه خودت، افراد خانوادت رو مثلا تیره میبینی. تو یه لایه میری اصلا به یه شکل دیگه میبینی. تو یه لایه ورود میکنی مثلا میبینی فقط سبز میبینیشون، تو یه لایه فقط آبی اینا هم فرق میکنه. حالا اینا تو لولای بالای برون فکنی که یاد بگیره شخص که خیلی. شما این کارو نکن، زندگی تو کنی، موجودم به فرض بره دنبال زندگیش، کلا بین بره، نه که بره دنبال زندگیش. و یه سری مسائل دیگه برات انجام داده که نمیتونم تو کلیپ بگم. اونا رو من خودم درست میکنم. اگه دستور حقیقت رو من بخونم اونا رو خودم درست میکنم. نگران اونا نباش. قبل از حقیقت هم حتما باید هرزتو داشته باشی.
و هر هرز یا حالا هر دعا یا هر چیزی از هر کسی که گرفتی بنداز تو آب جاری باشن. هر وقت هرزی که خودم گرفتی به دستت رسید اونا رو ببر بنداز تو آب جاری، از هرز جدیدت استفاده کن. اصلا هم نترس و گول حرفاشون هم نخور. میاد تو خواب در مورد من قد چرت و پرت بهت میگه که حد و اندازه نداره. به هر حال میخواد جون خودشون نجات بده و همه چی هم دست خودته. یعنی شما باید بخواهی که من بتونم این کار انجام بدم، تا نخواهی دستمون بسته است، هیچ کاری نمیشه کرد. انشالله موفق باشین و امید به خدا، نگران نباشین، درست میشه. خدا پشت و پناه همه عزیزان باشه. یا علی.